از مرکز شهر لندن و در نشست ایران آینده امکانها و فرصتها همراه شما هستم. گردهمایی که میخواد از فراز 4 دهه پشت کردن به ظرفیت‌های شگفت‌انگیز کشور به سوی آینده نگاه کنه. آینده‌ای که قراره با مشارکت نیروهای متخصص جوان و در محیطی خردمند، واقعیت‌گرا و متعادل پایه‌گذاری بشه. پس با من و مهمانان ویژه این برنامه همراه بشین تا ببینیم سرزمینی با ویژگی‌های ایران، منابع غنی انرژیش و استعدادهای جوانش در کجای نقشه جهان و در چه جایگاهی باید قرار بگیره. اینجا ایران ماست. کشوری که بر اساس ویژگی‌های اقتصادی و اجتماعی و جغرافیایی میتونه در کمتر از 2 دهه به یکی از پررونق‌ترین اقتصادهای جهان تبدیل بشه. ایران خونه 88 میلیون جمعیته که بسیاریشون جوان، تحصیل کرده و آماده کارن و تازه سرزمینیه با سرمایه‌های طبیعی بی حد و اندازه. دومین ذخایر بزرگ گاز طبیعی جهان بعد از روسیه و سومین منابع عظیم نفت دنیا که بزرگتر از امارات و قطر روی همن و معادنی غنی که 5% از فلزات قابل استخراج کره زمین رو تو خودشون جا دادن. علاوه بر اینها ایران در موقعیت جغرافیایی بی‌نظیری قرار گرفته، پلی بین آسیا و اروپا با دستیابی آسان به آبهای آزاد جهان. و با تمام اینها درآمد سرانه امروز ایرانیان ما رو حتی پایین‌تر از کشورهایی مثل عراق، کوزوو، مغولستان و نامیبیا قرار میده. این در حالیه که هر 3 پیش نیاز رشد بالای اقتصادی در پیش روی ایران انباشته شده. فراموش نکنیم بسیاری از کشورهای تراز یک دنیا از لحاظ رفاه و کیفیت زندگی در همین منطقه خودمون این مسیر رو در 40 سال اخیر بدون داشتن هر 3 این ویژگی‌ها طی کردن. پس عجیب نیست اگر ایران به سمت شکوفا کردن این استعدادهای بالقوه خودش قدم برداره، در مدتی نچندان طولانی بتونه با افزایش بی‌نظیر رشد و تولید اقتصادی خودش رو به پیشروترین کشورهای جهان در عرصه رونق و رفاه برسونه. و اگر این به نظرتون خارج از تصور میاد، لطفاً تا آخر برنامه با ما همراه باشید. به نشست ایران آینده امکانها و فرصتها خوش آمدید. ظرفیت‌های تولید انرژی از نفت و گاز گرفته تا انرژی‌های تجدیدپذیر در توسعه ملی ایران نقش کلیدی دارند. به همین دلیل تمرکز این برنامه روی نحوه تغییر مدیریت این منابع در راه بحران‌زدایی و عادی‌سازی آینده کشورمونه. در این برنامه با هم ارزیابی کارشناسان پرتجربه ایرانی در عرصه‌های بین‌المللی انرژی رو از امکانها و فرصتها برای فردای ایران خواهیم شنید. کارشناسانی که همراه من هستند آقایان رامید لاکانی، متخصص و مشاور ارشد انرژی که در بسیاری از شرکت‌های معروف انرژی مانند اگزون موبیل، شل، بریتیش گاز و پترو کانادا فعالیت داشتند و در ایران به عنوان مدیر ارشد چندین شرکت بین‌المللی در حوزه انرژی ایفای نقش کردند. دکتر شایان نیکنژاد، متخصص مدیریت انرژی که در حال حاضر با سازمان انرژی تگزاس همکاری می‌کنند و همراه با تیمشون روی پروژه‌های شرکت‌های انرژی شل و آرامکو بر طرح‌های توسعه‌ای 2050 تمرکز دارند و دکتر مجتبی قادی، محقق و تحلیلگر ارشد بازار انرژی با سابقه علمی در رشته فناوری برق و تجربه وسیع کاری در زمینه برنامه‌ریزی مالی پروژه‌های کلان انرژی‌های تجدیدپذیر در استرالیا. در کنار کارشناسان جمعی از جوانان ایرانی که در دانشگاه‌های معتبر انگلستان تحصیل کردند به عنوان نمونه‌هایی از نسل تصمیم گیرندگان
و سازندگان فردای ایران نقطه نظرها و سوالاتشون رو در ارتباط با توضیحات متخصصان برنامه مطرح میکنن. و پیش از اون باید بگم مفتخرم که مهمان ویژه‌ای در کنار ما هستن تا با پیشینه و بینش خودشون در گستره توسعه ملی ما رو همراهی کنن. از شاهزاده رضا پهلوی دعوت میکنم تا تشریف بیارن. قبل از هر چیزی سپاسگزارم از کسانی که تدارک دیدن این برنامه رو، تلویزیون من و تو، و البته متخصصینی که امروز اینجا هستند و دوستانی که امروز آمده اید و شاهد این برنامه هستید و قطعا سوالاتی هم خواهید کرد. برای من همیشه مسئله تنها این نبوده که به فکر یک تغییر ساختار سیاسی کشور باشیم که صد البته یک پیش شرطه برای اینکه تمام این اهداف رو بتونیم به اجرا بگذاریم. چرا که بیکفایتی نظام و بی‌توجهیش به کسانی که در کشور الان داریم، ما فقط یه نمونه کوچیکش رو، این نوک اون کوه یخ یا آیسبرگ رو می‌بینید، ولی هزاران هزار در داخل ایران هستن، از متخصصین زیست محیطی، بهداشتی، هر چی که فکر بکنید که متاسفانه هیچ وقت صداشون شنیده نشده و نتوانستن در واقع بتونن کمکی باشن در ترقی کشورمون. بنابراین با امید که پس از این تغییر و آزادی در کشورمون وارد کار سازندگی کشورمون مجدداً بشیم و کشورمون رو از نو در واقع با توجه به اینکه 40 سال واقعا عقب موندیم ولی خیلی قابل جبران هست پیش ببریم. و این برنامه نموداری خواهد بود از بخشی از مسائلی که باهاش مواجه هستیم که مسئله انرژی هستش البته، و امیدوارم برنامه‌های دیگری بعداً داشته باشیم راجع به مسائل دیگر. و طبیعتاً من فکر می‌کنم مسئله مهمی که امروز خواهیم شنید فقط انرژی های موجود نیستش که البته نفت و گاز یک جنبه اصلیشه، ولی طبیعتاً انرژی قابل تجدید و باد و به اصطلاح آفتاب و خورشیدی هستش که به نظر من پتانسیل خیلی زیادی در مملکت هست که برای من خیلی جالب خواهد بود از این دوستان بشنویم در این مورد و سایر کارشناسان. و خوشحالم که از محیط دانشگاهی نسل امروزی که قطعا اتصال دارید با داخل و خودتون اومدین و تینک تانک های مختلف رو ترتیب دادید و راجع به مسئله تحقیق میکنید و این رو میتونیم منتقل بکنیم به داخل مملکت. این گفتمان رو دوستان باسی واقعا گسترش داد، برای اینکه من فکر میکنم مملکت فقط نمیتونه یک کشوری باشه که عده زیادی فقط متکی به تعداد محدودی در سطح دولت و کارشناسان باشن. واقعا واسه خودشون یک نوع مشارکت و درک این که چگونه میتونن به این پیشرفت کمک بکنن باشه. و بعد از همه این حرفا یه نکته که همیشه در ذهن من بوده و هست، ما واقعا نیازمند یه فرهنگسازی نوین هستیم، چه از دید سیاسی، چه از دید اقتصادی، چه از دید اجتماعی، و این بخشی از اون فرهنگسازی میتونه باشه. بنابراین امیدوارم بتونیم استفاده بهینه از تمام این استعدادها بکنیم و این رو بتونیم منتقل بکنیم و شاید این باشه مبحث اصلی همیهنانمون، فراتر از مسائل صرفاً سیاسی و آزادی حقوق بشری، بلکه اینکه چگونه ما این آینده رو میتونیم ترسیم بکنیم. سپاسگزارم از اینکه من رو شرکت دادید در برنامه‌تون و امیدوارم برنامه خوبی داشته باشیم. مرسی. با سپاس از شاهزاده رضا پهلوی اجازه بدین بریم به سراغ اولین پرزنتیشن که مربوط میشه به فرصت‌های توسعه صنعت نفت و گاز در ایران آینده. اینکه چطور بازده این صنعت که در حال حاضر به جای تولید ثروت عامل فقر شده میتونه پشتوانه پیشرفت نسل‌های آینده ایران باشه. رامین لاکانی متخصص و مشاور ارشد انرژی مستقر در لندن با بیش از 3 دهه تجربه اجرایی در مدیریت فنی و اقتصادی و تحلیل تجارت انرژی و فرآورده‌های نفتی. آقای لاکانی تحصیل کرده رشته مهندسی شیمی از دانشگاه لندن هستند که دوره‌های تخصصیشون رو در رشته‌های مهندسی نفت در امپریال کالج لندن و مدیریت عالی انرژی در دانشگاه تگزاس تکمیل کردند.
ایشون در بسیاری از شرکت‌های معروف انرژی مانند اگزون موبیل، شل، بریتیش گاز و پترو کانادا فعالیت داشتند و همچنین از سال 1997 تا 2005 در ایران به عنوان مدیر ارشد چندین شرکت بین‌المللی حوزه انرژی ایفای نقش کردند. آقای لاکانی خواهش می‌کنم بفرمایید. خیلی ممنون. خانم تینا خیلی متشکر از اون معرفی که کردین و شبکه من و تو متشکر که این هماهنگی انجام شد و سلام و درود به شما. من شروع میکنم با تیتر این برنامه که میخوام باهاتون صحبت بکنم و تیترش اینه: آینده صنعت نفت و گاز در ایران الان یا هرگز. و میخوام اینجا این مسئله زمانی الان یا هرگز رو حتما در این پرزنتیشن در نظر بگیرین، چون که این خیلی نکته مهمیه به نظر من. و اینکه با اینکه مشکلات متعدده و خیلی فرصت‌ها از دست رفته در گذشته، باید ما حتما به آینده نگاه بکنیم و با یک امیدی که این سرمایه‌ای که داریم میشه در تبدیل بشه یک چیز بهینه در آینده. پس شروع کنیم. اول از آن، چرا وضعیت صنعت انرژی ایران همیشه در حال بحرانه؟ و اگر نگاه بکنین، دلیل این که اصلا ما این صحبت‌ها رو اینجا داریم میکنیم و توی ویدیو هم که خیلی جالب بود نگاه کردیم، اینه که اگر توجه بفرمایین، این ذخیره‌های گازی ایرانه که ایران قرمزه و بین 4 کشور ابرقدرت انرژی دنیا، یعنی روسیه، عربستان، ونزوئلا، ایران حرف دوم میزنه. ذخایر نفتی و اونم خیلی مهمه و فکر کنم رتبه سومه. اما مهمترین چیز برای ما به عنوان ایرانیان اینه که وقتی که گاز و نفت ایران ادغام میشه، ما شماره 1 در دنیا هستیم. یعنی یک چیزی فقط یکم از 1% جمعیت دنیا چه عظمتی در نفت و گاز داره. حالا ببینیم این نتیجه این چه بوده. و الان اگه نگاه بکنیم، متاسفانه ایران اینجاست. اگر ما به تولید سرانه ناخالص کنونی منطقه نگاه بکنیم، بین کشورهای قطر، عربستان، امارات، بحرین، کویت، عمان، ایران از همه پایین تره و توی ویدیو هم دیدین که در جهان چیه. ولی فقط اگه در منطقه که همه این کشورها صادر کننده نفت و گاز هستن، ما چقدر عقب هستیم. حالا اگه در آینده هم نگاه بکنین، تمام این کشورهایی که صحبت کردیم یک صندوق ملی درست کردن که برای نسل‌های آینده سرمایه گذاری کردن و اینا رو به عنوان یک قلک نگه داشتن. اگر نگاه بکنین، این ایرانه، انقدر کوچیک اصلا نشون داده نمیشه. ایران $1600 برای آیندگان ما، $1600 وقتی که سرشکن میشه. ولی اگه نگاه بکنین، مثلا قطر 1,300,000 و همش در حال رشده. یعنی بحث ما اینه که با ذخایر خیلی بالا و درآمد خیلی کم و آینده خیلی نگران، چرا این همچین چیزی هست؟ این بحث ماست. و نتیجه اینه که یک شکاف بزرگی هست. این شکاف بزرگ بین پتانسیل بالا، اقتصاد ضعیف کنونی و کمبودی برای نسل‌های آینده. اینا وظیفه ماست که یه تغییری درش بدیم. برای اینکه برای آینده نگاه بکنیم، همونجور که صحبت شد، من سعی کردم مشکلات واقعا ساختاری رو صحبت کنم، چون که واقعا جزئیات نفت و گاز بشیم لیستا زیاده و حقیقتش متخصصین در ایران به جزئیات واقفن. ما دست دو میدونیم، ولی یک ساختاری، یه مشکلاتی میتونیم خدمتتون بگم. پس شروع کنیم اول روی مشکلات از نظر من تخصصی. یکی از مشکلات اینه که من واقعا فکر میکنم که ایران دیگه نقش تعیین کننده‌ای در بازار نفت و گاز جهانی نداره، با اینکه بزرگترین سرمایه نفت و گاز دنیا رو داره. و چرا این اتفاق افتاده؟ یکی این که ما به فروش نفت قاچاق مخصوصا به چین عادت کردیم. یک عادته، چون که راحته. یک مشکل دیگه هم هست، اینه که خیلی از این درآمدها بر نمیگرده به ایران.
و خیلی از این درآمدهای فروش نفت برعکس قدیم به خزانه ایران اصلا بر نمیگرده، جاهای مختلف میره و تخفیف‌های سرسام‌آوری که ما بایستی به چین بدیم و کمیسیون‌هایی که به دلالان نفتی و مدیران دولت تعلق میگیره و هزینه‌های اضافی که شما وقتی دارین بالاخره به صورت قاچاق یا در مالزی کشتی به کشتی حمل میکنین و دور زدن تحریما، مسائل فایننس، اینا همه خرج داره و اینها همه تاثیرگذاره این که ایران دیگه نقش عظیمی نداره. حالا من بهتون توضیح میدم چرا. این نمودار جالبیه. این داده های اوپک، یعنی این صادرات رسمی روزانه به میلیون بشکه در ایرانه که از 2012 میلادی به 2021 داریم نگاه میکنیم. برای من یکی از مهمترین چیزها اینه که این پایین بالا رفتن، خب میدونین در اون مقطع زمانی به خاطر برجام تحریما برداشته شد و بله ایران صادراتش رو زیاد کرد و دوباره کم شد، ولی یکم ریزبینی اگه نگاه بکنین ما اینو تقسیم کردیم به کشورها و مناطق. برای من مهمترین چیز این قسمت سیاهه که کشورهای سازمان همکاری و توسعه اقتصادی OECD، اینا در حقیقت کشورهای غربی هستند که کشورهای مهم دنیا هستن و اینها بعد از برداشتن برجام دیگه از ایران خریدی نکردن، چون وقتی تجارتی با یک کشور نداری اهمیتت میاد پایین. این یک. دوم اینکه سبز بازار هند بازار مهمی از دست دادیم، ولی بازار چین همینجور ادامه داشته. حالا حقیقت اینه که این اعداد رسمیه. وقتی که میریم جلو و میبینیم که طبق اطلاعاتی که به ما میرسه ایران در حدود 1 میلیون بشکه نفت قاچاق به چین داره انجام میده. وقتی اون 1 میلیون رو اضافه میکنیم به آمار رسمی، به نظر من خیلی چیز جالبیه، چون که میبینیم که این سطح تولید یا سطح صادرات داره میره بالا و تقریبا داره به حد اون موقعی میرسه که 4-5 سال پیش. ولی آیا مردم ایران به اندازه 4-5 سال پیش ثروتمند هستن؟ یا اگر به قدرت ریال نگاه بکنیم آیا به اندازه 4-5 سال پیشه یا ارزش پول اومده پایین؟ همه اینا نشونگره که تمام این پول واقعا به ایران بر نمیگرده. حالا من یه توضیحاتی بدم چرا نه. این نمودار نشون میده تخفیف‌ها و خرج‌هایی که در کنار فروش قاچاق به چین، چون وقتی شما این کارو میکنین پیه رو به تن میزنین، یه خرج‌ها زحمت‌هایی داره و اگر نگاه بکنین این نمودار نشون دهنده خرج یا ضرر ماهانه بر حسب میلیون دلاره. اتفاقی که افتاد بعد از اینکه تخفیف‌ها به 12 تا 13 دلار رسید، در ماه 380 میلیون دلار ضرری که به ایران میرسه. اطلاعاتی که به ما رسیده ماه قبل این بر اساس 1 میلیون بشکه شده 1.5 میلیون بشکه. حالا آیا این پایدار هست یا فقط یک ماه نمیدونیم، ولی اگر فقط ماه قبل رو ببینیم که 1.5 میلیون بشکه قاچاق شده به چین، ضرر تقریبا 500 تا 600 میلیون دلار در ماه. اگه اون پول برگرده به ایران خیلی کارا میشه باهاش کرد، ولی خب مسلما چین راضی نیست چون که تغییری ایجاد بشه، چون که داره تخفیفشو میگیره. به حال دولت آمریکا هم یه مقدار چشم‌پوشی کرده به این مسئله. دولتمندان هم راضی ان چون که در این کارا یه نشتی داره، بالاخره یک پولی رد و بدل میشه، دلارایی این ور اون ور میشه. حالا یکی از موضوعاتی هم که در رابطه با این بی اهمیت شدن ایران در عرصه انرژی اتفاقاتی هست که در آمریکا داره میفته. اگر در این به اون نمودار نگاه بکنین، ما داریم درصد واردات و یا صادرات انرژی آمریکا نگاه میکنیم. به خاطر تکنولوژی که آمریکا پیاده کرده، تکنولوژی فرکینگ، تولید نفت و گاز آمریکا بالا رفته. الان آمریکا بزرگترین تولید کننده نفت و گاز در دنیاست، حتی از عربستان بیشتر. اتفاقی که افتاده اگه نگاه بکنیم به این نمودار، درصد از کل میزان اصلی انرژی مصرفی که آیا یا وارد میشه به آمریکا یا صادر میشه،
اگر نگاه بکنید از 2005 یک سیر واقعا جالبی بوده و تازگی آمریکا واقعا به واردات انرژی، نه اینکه بشکه نفت وارد نمیکنه ولی خالص داره صادر میکنه. به همین دلیل آیا تنگه هرمز، وقتی که مثلا ایران میگه من تنگه هرمز رو میبندم، آیا واقعا این یک موضوع مشکل برای آمریکاست؟ من فکر نمی کنم، چون که صادر کننده است. و این سیری که اتفاق افتاده پشتوانش سرمایه، تکنولوژی، زحمت اینا بوده و ما متاسفانه یک سیر عجیب غریب بالا پایین فقط به فکر این که برجام بشه یا به چین چجوری قاچاقی نفت بفروشیم. مشکل دوم فرار مغزهاست و من در هر نقطه جهان در مراکز نفتی مثلا تگزاس، ابردین، لندن، جای دیگه کار کردم، همیشه یک ایرانی بوده. خب همه ما مهاجریم و خیلی از اونها شرکت نفتی بودن که از ایران رفتن. خب این فرار مغزهاست، سرمایه است که داره میره و خیلی وقتا اینا غیر قابل بازگشته. آیا تمام اون افرادی که رفته بودن در کلگری کانادا که من کار میکردم، بچهای شرکت نفت بودن، آیا حاضرن برگردن؟ و برای اونهایی که در ایران موندن، به خاطر اینکه این خلایی که ایجاد شده، شاید اینها تعلیماتی که احتیاج باشه در سطح بین‌المللی جهانی رقابت بکنن نداشته باشن. سومین مشکل به نظر من بی‌اعتباری جهانیه برای ایران، چون که واقعا ایران یک اعتباری داشت، حالا غیر از اینکه پاسپورت ایرانی یک اعتباری داشت در قدیم، ولی اصلا در صحنه نفت و گاز واقعا ایران یک اعتباری داشت که به نظر من متاسفانه اون اعتبار و اون خوشنامی از بین رفته. دلایلش هم یکی اینه که واقعا ما هیچ احترامی برای مفاد قراردادهای جهانی انرژی نداریم و من چند تا مثال خدمتتون میزنم در این رابطه. و یکی این که تعهداتش رو ایران انجام نمیده و در خیلی از دادگاه‌ها هم محکوم شده در این رابطه و مذاکرات خیلی طولانیه و از این موضوع خیلی از خارجی‌ها، سرمایه‌گذارا رنج میبرن و فساد گسترده. همه اینا جمع میشه که وقتی شما میرین یک پروژه تعریف میکنی و میخواین به یک هیئت مدیره نشون بدی که آقا شما پولتون نبر قطر، بیار ایران، تمام اینها تاثیرگذاره. همون جور که اگر من یک بازاری باشم، یک تاجر باشم و بی‌اعتبار باشم، سابقه خوب نداشته باشم، کسی به من اعتبار نمیده، ایران هم همین جوری، هیچ فرقی به نظر من نمیکنه. موضوع چهارم اینه که فقدان سرمایه‌گذاری در زیرساخت‌های انرژی. حالا من اینو توضیح میدم، یه تیتر بزرگیه ولی بذار اینو قسمت بکنیم. اولا که در زمینه سرمایه‌گذاری در زیرساخت‌های انرژی به نظر من ایران خیلی عقبه، مخصوصاً در مقایسه با کشورهای منطقه. مثلا شما باید انتظار قطعی گاز در سالهای قبل داشتین، در سالهای آینده به نظر من متاسفانه باید بیشتر داشته باشین، چون که یکی از فاجعه هایی که به نظر من زیاد در موردش صحبت نمیشه، افت فشار گاز در پارس جنوبیه که 70% گاز ایران رو تأمین میکنه. این افت فشار به خاطر کمبود سرمایه‌گذاری، به خاطر مسائل مختلف. قطر مشترکه با ما، اونا بهش میگن نورث دوم، ما بهش میگیم ساوت پارس جنوبی. اونا کاملا این موضوع رو واقف هستن، سرمایه‌گذاری دارن میکنن، کمپرسر استیشن میزنن، ولی ما خیلی عقبیم. حتی اگر امروز ما تصمیم بگیریم که میخوایم در پارس جنوبی یک مرحله بعدی بریم و فشار رو ببریم بالا، 4 یا 5 سال طول میکشه این بازدهی شروع بشه. کشورهای منطقه به سرعت در حال هزینه کردن در تولید نفت و گاز هستن. حالا من یک مثالی براتون میزنم در مورد شدت تولید یا سرعت تولید در یک کشوری مثل عمان، چون که خودم توش کار کردم. این برای من مثال جالبیه. در این قسمت
ما داریم مقایسه ذخایر نفت ایران و عمان میکنیم. ایران سبزه، عمان قرمزه. عمان 3.4% نفت ایرانو داره، ولی وقتی میایم اینجا تولید مقایسه این دو کشور میبینیم که عمان 28.6% تولید داره. یعنی چی؟ یعنی که شدت تولید، سرعت تولید عمان 7.5 برابر ایرانه. حالا بیایم در مورد گاز نگاه بکنیم. ذخایر گاز عمان حتی کمتر از ایرانه، 2.5% ایرانیه، 2% ایرانه، ولی تولیدش 15.6% ایرانه، تولید گازش. یعنی سرعت تولید گازش 8.5 برابره. بی دلیل نیست، چون که ایران میخوان الان تولید بکنن، من میخوام الان درآمد داشته باشم، این درآمد رو استفاده بهینه بکنم، صندوق ارزیمو اضافه بکنم، غلک رو برای آینده ها پر بکنم، و چون که نمیدونم واقعا 20 سال آینده چی میشه، باید الان استفاده بکنم. این نکته مهم تایمینگ. حالا مشکل پنجم، گفتم که 5 تا بیشتر نیست مشکل. حالا یکی از مشکلاتی که من میبینم اینه که این چشمانداز برای آینده و فقدان رهبری در گذار انرژی. حالا گذار انرژی ترانزیشن یک مسئله جهانی است. حالا ممکنه در ایران بحثش زیاد نباشه، ولی انرژی ترانزیشن، گذار انرژی، حقیقت داره انجام میشه. سرمایه گذاری ها به اون طرف میره. حالا من توضیحات میدم که چرا ما باید این موضوع رو جدی بگیریم. ولی ما از همه همسایه هامون به نظر من عقب تریم. اگر نگاه بکنین، عربستان و امارات برای مثال سرمایه گذاری عظیمی کردن در تولید هیدروژن که یکی از واقعا سوختهای آینده است. مثلا حالا وارد بحث اون نمیشم، ولی دارن انجام میدن، سرمایه عظیم، و ایران عقبه. مثلا تولید برق از منابع خورشیدی و باد که همکارانم میان در این مورد صحبت میکنن، در امارات 3 برابر ایرانه. یا مثلا انرژی هسته‌ای در ایران فکر کنم زیر 1%، با اینکه این همه ما خرج کردیم، تحریم دیدیم، 1% انرژیه، و امارات بدون بوق و کرنا 3 برابر ایران و داره بیشتر هم میسازه و خیلی بازدهی خوبی داشته. پس این رو باید مقایسه بکنیم. و یکی از مشکلات که من باهاش مواجه بودم، ایران بعد از روسیه و عراق 3مین کشور در مشعل سوزی، یعنی سوزاندن گازی که با تولید نفت همراهه، یعنی گاز فلرینگ. این پدیده‌ای که واقعا مشکلات محیط زیستی داره و داره ثروت ملی ما هدر میره و ما رو واقعا در جهان یک نقطه ننگیه به نظر من که ما ازش بایستی گذر کنیم. حالا من صحبت روی کردی که در مورد تولید انرژی و گذار انرژی ترانزیشن هست، یه صحبتی با شما بکنم. برمیگردیم به همون 4 کشور ارشد دنیا، یعنی عربستان، ونزوئلا، ایران و روسیه. وقتی شما این 4 تا کشور رو با هم جمع میزنین، تقریباً 50% ذخایر نفت و گاز دنیا در این 4 تا کشوره و 3 تاش شدیداً در حال تحریمه: ونزوئلا، ایران و الان روسیه. بعد از اتفاقاتی که بین روسیه و اوکراین افتاد که اروپا دیگه از روسیه فرآورده‌های نفتی، نفت خام و گاز نخرید، این موضوع حتی مبرمتر شده، مهمتر شده. چیز مهم اینه که دولت‌های غربی نمیخوان آیندهشون وابسته به 4 تا کشور باشه که نیمی از ذخایر نفت و گاز دنیا رو دارن. یعنی که این گذار انرژی بله محیط زیست هست ولی میخوام که فقط برای چند تا درخت و رودخانه و محیط سبز فقط نیست، یک دلیل استراتژیک داره و این دلیل استراتژیک داره کاملا بر یک کشوری مثل ایران تأثیرگذار خواهد بود الان و در آینده که خودشون هم میبینیم. حالا 2 تا نمونه از من میخوام بینش، آینده نگری و حالا شاهزاده هم اینجا هستم و خود 50 سال پیش این انجام شد. برای من این 2 تا پروژه، چندین پروژه هست،
ولی این دو تا پروژه رو من انتخاب کردم چون که لیست طولانیه. یکی این که ایران در حال حاضر تولید کننده گاز در دریای شمال بریتانیا است. این هم سرمایه گذاری بود که در دهه 1970 50 سال پیش، شاید قبل از خیلی از کسایی که اینجا هستن به دنیا آمده باشن، و این بین ایران بود و بی پی که بریتیش پترولیوم سهمش رو فروخت به شرکت سریکا و الان سریکا همراه ایران یکی از بزرگترین و مهمترین تولید کننده‌های گاز در دریای شمال هست. و در اوایل بحران جنگ روسیه و اوکراین که قیمت گاز خیلی رفت بالا بخاطر اینکه گاز روسیه قطع شد، سریکا سود خیلی زیادی کرد از این برنامه و اهمیت خیلی استراتژیکی داشت، هم برای اون شرکت هم برای انگلستان. و خوشبختانه حالا هر دلیلی این پولایی که به ایران میرسه به خاطر تحریم‌ها در یک اسکروکن، در یک حسابی هست که الان نمیتونیم بهش دست بزنیم ولی در آینده شاید بتونیم بزنیم. حالا این یه مثالی هست که لااقل این سرمایه گذاری 50 سال قبل مونده. حالا من یه مثالی هم که میزنم که یکم دردناکتره که متاسفانه نمونده و اونم سرمایه گذاری بود که ایران در پالایشگاه کره جنوبی کرد. این برای من خیلی جالبه چون که در 1976 شرکت ایران کره در کره جنوبی یک پالایشگاهی تأسیس کردند که الان امروزه اسویل ششمین بزرگترین پالایشگاه نفتی دنیاست و تأسیسات عظیمی داره. متاسفانه ایران حالا سهامش رو فروخت، از دست داد، هرچه باشد اونا تاریخچه است، ولی از نتونست اینو ادامه بده. عربستان سعودی بعد از چند سال وارد معرکه شد و الان بزرگترین سهامدارش عربستان سعودیه. خیلی هم راحته، نفت خامش رو از عربستان میبره به کره در این پالایشگاه و در یک منطقه‌ای که در حال گسترشه، یعنی شرق آسیا واقعا در حال گسترشه، چین، کره، ویتنام، و اونجا تولیدش میکنه و مدیر کلش هم یک آقای عربستان سعودیه. و برای من این مهمه و فکر کنم برای بینش اگه نگاه بکنیم به این نمودار، این مقایسه تولید ناخالص داخلی سرانه بین سالهای 1355 و 1401 یعنی 1976 و 2021 میلادی. سبز کره جنوبیه، قرمز ایرانه. در 1976 1355 که این سرمایه گذاری شد، ایرانی ها 2.5 برابر کره جنوبی ها ثروتمند بودن، هر ایرانی سرشکن میانگین. در حال حاضر کره ها 8.5 برابر ما ثروتمندن. حالا این اتفاقات چرا افتاده اینا خب بحثشو کردیم، میدونین الان یک مقدار از دلایلش، ولی مهم اینه که شما همین حالا آیا حاضرین در یک کشوری که 2.5 برابر از ایران ضعیفتر و فقیرتره برین یک همچین سرمایه گذاری بکنین؟ یک بینشی میخواد. این بینش خیلی مهمه چون که در عرصه نفت و گاز انرژی باعث شما بینش 20-30 سال آینده رو داشته باشین که متاسفانه من ندیدم در این چند سال. حالا بذارین مشکلات رو صحبت کردیم، تمرکز کنیم روی فرصت‌های از دست رفته. حالا من فقط 6 تاشو انتخاب کردم، مثل کسی که میاد هایلایت فوتبال رو نشون میده. من فقط 6 تا گل خودی رو دارم هایلایتش رو بهتون نشون میدم، حتما بیشتر هست ولی من 6 تا رو اینجا نشون میدم. و دلیل این که من میتونم اینا رو باهاتون شریک بشم چون که حدود 10 سال برای شرکت‌های خارجی مثل بریتیش گاز و شل و شلامبرژه که روی پروژه‌های ایرانی کار میکردیم، اینو از دست اول من اینو تجربه کردم و باهاتون صحبت میکنم. یکی اولین پروژه هایی که به نظر من فرصت از دست رفته پروژه کرسنت پترولیومه که واقعا یه شکست بزرگی بود برای صادرات گاز به شارژه در امارات. این پروژه در زمان ریاست جمهوری آقای خاتمی و وقتی که آقای زنگنه وزیر نفت بودن برای اولین بار این در 2001 میلادی امضا شد و ایدهش هم خیلی جالب بود به نظر من چون که یک گاز یک مخزن در فلات قاره ایران بود به نام سلمان اگه اشتباه نکرده باشم و این گاز در حال سوختن بود، فلرینگ بود
خب یکی اینکه مسائل زیست محیطی داشت، بعد گاز ترش بود، خب هیدروژن سولفات، مسائل مشکل. و شرکت کرسنت پترولیوم، خب این خانواده جعفر که عراقی الاصل بودن ولی در شارژه کار میکردن، اومدن گفت آقا این گاز ترش رو شما بیار تا مرز، ما میگیریم، ما این گاز رو استفاده میکنیم و به شما پول پرداخت میکنیم. خب متاسفانه اتفاقی که افتاد، ایران به قسمت قراردادیش عمل نکرد. یکی از بهانه‌ها این بود که فساد هست و یکی از بهانه‌های دیگه این بود که قیمت گاز خیلی پایینه. خب اگر ما به صورت تخصصی اون موقع نگاه می‌کردم، قطر در همون موقع به امارات و حتی عمان از طریق پروژه دلفین داشت گاز میداد و اون پروژه وقتی که قیمت گازش رو نگاه می‌کنیم، با اینکه قطر داشت گاز شیرین میداد ولی ما داریم گاز ترش میدیم که احتیاج به پالایش داره، تقریبا قیمت‌ها با هم بود، زیاد فرق نداشت. و اینکه در این قرارداد یه مکانیزمی بود که در آینده میتونه قیمت گاز بره بالا. حالا حتی اگر قیمت گاز هم کم بود، این قراردادی که فسخ کردن بعد از چند سال متاسفانه کرسنت ایران برد به دادگاه کشی شد و ایران باخت. حالا چیز جالب برای من اینه که چندین سال بعد که زمان آقای روحانی بود و دوباره وزیر نفت آقای زنگنه بود، ایران رفت و گفت که خب ما الان آمادگی داریم که گازو بدیم و لطفاً بیاین از ما بخرین. خب شرکت کرسنت گفت شما نمیتونید بعد از 15 سال بیاید به من بگید من میخوام گازو بخرم، ما الان نه آمادگیشو داریم و پروژه‌های دیگه‌ای داریم و ما اطمینان نداریم، ما نمیخوایم گازو بخریم. ایران یک دادگاهی رو شروع کرد که قضات اون دادگاه گفتن خب اگه شما دلیل اصلیتون قیمت پایین بود، خب چرا امضا کردی؟ حالا قیمت پایین چیزه فساد. کی اون موقع وزیر بود که این قرارداد امضا شد؟ گفتن آقای زنگنه. گفتم خب کی الان بعد از 8 سال وزیره؟ گفتن آقای زنگنه. خب پس این که نمیتونه، برای همین قضات اینو قبول نکردن. حالا این برای من خیلی چیز مهمیه. نکتهش اینه که اولا که آبروی ایران رفت، واقعا این همه سال 20 سال خرج وکلای خارجی شد، متخصصین خارجی شد، ایرانیان اومدن رفتن و تقریبا همه رو باختن. مهمتر از اون در اون 20 سال این گاز هنوز داره میسوزه و این یکی از مشکلات. حالا فرصت‌های از دست رفته، گل خودی دوم، این ناموفق بودن در صادرات گاز به اروپا از طریق ترکیه. شرکت شل اروپایی، گاستو فرانس اروپایی، بریتیش گاز اروپایی یک کنسورسیومی تهیه دیدن و با دولت ایران مذاکره کردن. گفتن که آقا ما در ترکیه و مخصوصا در غرب ترکیه که استانبول هست و قسمت اروپاییشی که خب پولدارترن، مصرف بالاتر، بهتره و حتی در اروپا ما کارهای گازی میکنیم، ما حاضریم این صادرات رو با شما همکاری بکنیم. دولت گفت نه من میخوام کار خودمون میکنم. بله کار خودشون کردن. لوله گاز به ترکیه کشیده شد که حتما در روزنامه ها خوندین، یه روز قطع میشه، زمستون قطع میشه، ترکیه ایران رو برده دادگاه و دادگاه رو برده و در همون موقع من قشنگ به خاطر دارم که ما گفتیم که به ایران آقا ما اطلاعات خیلی دقیق داریم که روسیه که از بلغارستان به ترکیه سالهای سال داره از طریق لوله خشکی گاز میفرسته، از دریای سیاه هم میخواد لوله جداگونه بزنه که اوکراین رو در حقیقت دور بزنه و بیاد به ترکیه مستقیم و حتی به اروپا بره که متاسفانه ایرانی‌ها گوش ندادن و اتفاق افتاد. و برای همین حتی اگر ایران بخواد گاز بفروشه فقط میتونه به این مناطق فقیرتر و ضعیفتر ترکیه دسترسی پیدا کنه. بالاخره این آرزوی گاز به اروپا متاسفانه انجام نشد. فرصت بعدی از دست رفته خیلی شبیه اون بود، چون که همون کنسورسیوم بود. دوباره بریتیش گاز، گاستو فرانس، شل اومدن گفتن خب اگه اون پروژه که ما تعریف کردیم نشد، حالا اجازه بدین که هم در هند هم در پاکستان ما دفتر داریم، فعالیم، ما حاضریم که گاز ایران رو به پاکستان و ما شاید پاکستان رو زیاد
با اهمیت نمیدونیم، ولی یکی از بزرگترین بازارهای انرژی در دنیاست و ما شانس داریم که باشون هم مرزیم. الان جمعیت پاکستان فکر کنم 240-250 میلیون نفره و واقعا تشنه انرژیه و اگه به پاکستان رفته بود ما شاید میتونستیم، حالا من این نقطه چین کردم، مرحله دوم بود که به هند بره. حالا میدونم مسائل سیاسی بود یا نه و دوباره جواب همون بود که نه ما نمیخوایم، ما میخوایم کار خودمون رو بکنیم. کار خودشون هم کردن و حتی یه مقدار از لوله کشی هم فکر کنم انجام شد. اون لوله خالیه و پاکستان هیچ وقت در این 23 سالی که از اون گذشته یک قطره گاز از ایران نخریده. فرصت از دست رفته دیگر از دست دادن فرصت حمل ترانزیت نفت از کشورهای حوزه دریای خزره و این یکی از اولین پروژه‌هایی بود که من خیلی بر من جالب بود، چون که شرکت بریتیش گاز حتی مجوز گرفته بود که با شرکت‌های داخلی ایران همکاری بکنه و این بود که ما در خود ما بریتیش گاز در قزاقستان، حالا یکی دو تا شرکت هم در ترکمنستان تولید نفت داشتیم و تنها راهی که میتونستیم نفتمون رو بدیم یا بایستی میفرستیم به آذربایجان که خودش هم مشکل داشت یا بیشترش یعنی تقریبا همش داشت از روسیه رد میشد. خب روسیه از ما خیلی قیمت پایین میخرید و ما میخواستیم یه راه دیگری باشه برای اینکه این نفت رو به آبهای گرم خلیج فارس و به هند و چین ببره. و خیلی جالب بود که ما وقتی که رفتیم برای مناقصه، پاکت‌ها باز شد، ما قیمت‌ها رو داده بودیم و ما اصلا هیچ علاقه‌ای به سود کردن از ساخت اون لوله نبودیم. لوله هم از نکاه بود تا تهران، یعنی 300 کیلومتر و هدف ما اصلا سود در این نبود، بلکه این بود که نفت خودمون رو از چنگ روسیه خارج بکنیم. و براتون میگم که آمریکاییان بر ضد این بودن، یعنی برای اولین بار آمریکا و روسیه با هم همدست بودن که نفت از ایران رد نشه. و پاکت ها که باز شد گفتن مپنا کمترین قیمت رو داره. مپنا که نیروگاه میسازه، اصلا چه ربطی به یه لوله نفت داره و قیمتش هم حالا دقیق خاطرم نیست ولی 10 یا 20 میلیون دلار بود. من شرکت بریتیش گاز جلسه گذاشت و گفت آقا ببین ما اصلا نمیخوایم اینو بگیم ولی قیمت لوله نفت اصلا مشخصه و ما چون که توش سودی نذاشتیم غیر ممکنه مپنا بتونه انجام بده. بعدش هم این کاره نیست و شما چرا یه پروژه استراتژیک رو میدیم به یک شرکتی که اصلا در این راه سابقه نداره؟ حالا بی احترامی نشه به شرکت مپنا، از اون به بعد میدونم تجربه‌ای در این راه کسب کرد ولی در اون مقطع زمانی من اطلاعم این بود که نداشت، نیروگاه میساخت. حالا مپنا گفت که من میرم فایننس میارم، با چینی‌ها رفت اینا عقب جلو، انقدر معطل شد، انقدر مشکلات شد و درست نشد که اینم یک فرصتی بود که ایران از دست داد. پنجمین یک سرمایه‌گذاری 29 میلیاردی بود که شرکت شل میخواست در ایران انجام بده. این بهش میگن گاز تو لیکوید، یعنی یک پروژه که هست که گاز طبیعی رو تبدیل به سوخت مثلا گازوئیل بدون سولفور میکنه. در اون مقطع زمانی شل سرمایه‌گذاری که میخواست بکنه بزرگترین کارخونه GTL در دنیا بود که یک پرزنتیشنی شد به هیئت مدیره شل و ایران ردبندی شد. ما ردبندی کردیم، ما تیم ایران بودیم. این ردبندی فکر کنم آرژانتین توش بود، مالزی بود، مصر بود، یکی دو تا کشور دیگه ای بود، قطر توش اصلا نبود. ایران رده 1 بود. به خاطر تأخیراتی که در ایران بود و مشکلات قراردادی این تأخیر خورد. من قشنگ یادمه که خبر به ما دادن که شیخ قطر دعوت کرده از مدیر کل شل که بره قطر. رفت قطر و تمام چیزایی که میخواست بهش دادن و شیخ قطر گفت من میخوام این پروژه بیاد قطر نه به ایران، من هر چیزی که میخواین به شما میدم از قراردادی، گاز اتسترا. و در اون موقع حالا تاریخچه ها رو بخوایم بدونین، شل در قطر اصلا دفترم نداشت، جای پایی نداشت
و این پروژه 29 میلیاردی که الان شده پروژه پرل در قطر و فازهای بعدیش هم انجام شده. آخرین گل خودی از دست دادن فرصت تولید نفت و گاز از دریای خزر. شرکت‌های خارجی که مثل شل، لازمو در دریای خزر می‌خواستن اکتشاف بکنن و تولید بکنن، ولی زمینه سرمایه‌گذاری، قراردادایی که بود اصلا نامناسب بود و اینو به دولت ایران گفتن. ایران در عوض تصمیم گرفت که کپکو یعنی خزر پترولیوم رو ایجاد بکنه که الان 25 سال خب چاه زده، اکتشاف کرده، منابعی رو پیدا کرده، ولی تولیدش صفره. برای من به عنوان یک متخصص مهم تولیده، چون که این تولیده که ایجاد درآمد میکنه و 25 سال اینا اکتشاف کردن، لرزه‌نگاری کردن، چاه زدن، ولی هیچ تولیدی نبوده و به نظر من این یک شکست بزرگیه و بایستی در نظر بگیرید تمام کشورهای اون منطقه، ترکمنستان، قزاقستان، روسیه و آذربایجان که در دور دریای خزر هستن، همه اونها از دریای خزر تولید دارن غیر از ایران. من به شما گفتم که واقعا ایران در یک کریدور انرژی شمال، جنوب، غرب، شرق و الان میبینین واقعا این پروژه ها اگه همین 6 فرصت و فرصت های دیگه هم هست، ولی اگر همین 6 فرصت انجام شده بود، الان واقعا موقعیت ایران در صحنه انرژی منطقه و جهان شاید کاملا فرق میکرد. برای همین من میگم این مسئله فرصت‌های از دست رفته خیلی مهمه. حالا یه نکته خدمتتون بگم، فرصت‌های از دست رفته چرا مهمه؟ چون که 1 سال قبل اتحادیه اروپا با آذربایجان یک قرارداد اضافه امضا کرد که گاز بیشتر از آذربایجان بخره. آذربایجانی که منابع گازش خیلی از ایران پایین تره، ولی اروپا ترجیح داد که با اونها معامله کنه تا با ایران. حالا تمرکز کنیم روی راه حل. حالا من خدمتتون بگم برای راه حل من فقط یک نمودار دارم، به خاطر اینکه هر آنچه عیان است چه حاجت به بیان است. به نظر من خیلی از این راه حل شاید وقتی که من بگم برای شما هم خیلی واضح باشه، اگر هست خیلی عالی. من راه حل رو بگم و اینا راه حل‌های کلی ان. اولا که حذف تخفیف‌ها به چین، فروش نفت و گاز و پتروشیمی باید کنترل بشه و از این تخفیفات واقعا بایستی ما خودمون رو جدا کنیم. یک چارچوب قانونی بایستی باشه برای قراردادهای نفت و گاز و عمل کردن به این تعهدات بین‌المللی که واقعا دوباره ما آبروی ایران رو در خطه نفت و گاز دوباره قوی بکنیم. جلوگیری از فرار مغزها اصلا احتیاج به نمودار یا صحبتی نداره و فقط باید یک شرایطی باشه که جوانهای ما و متخصصین ما نرن از ایران. و اگه نگاه بکنین هیچ کس، هم فکر کنم همه ما اینجا مهاجریم، هیچ کس علاقه به مهاجرت نداره، من که مجبوره به نظر شخصی من. و مهم اینه که تمام این 3 راه حلا هیچ خرجی در حقیقت نداره، هیچ سرمایه‌ای نمیخواد. حالا بریم سرمایه، ما باید سرمایه گذاری بکنیم در آموزش به کارکنان نفت و گاز ما، ولی در حد جهانی خیلی مهمه، و جذب سرمایه گذاری خارجی در بخش انرژی. و خیلی از این سرمایه گذاری ها نه اینکه خارجی ها بیان همیشه در کنترل داشته باشن، شما میتونید قوانین خیلی مهمی بذارین که باعث با مشارکت باشه. شرکت خارجی نمیخواد مثلا 5000 نفر خارجی رو بفرسته ایران که براش خرج داره، زحمت داره، اصلا نداره شاید 5000 نفر در کیسش که بیاره. برای همین شما میتونید خیلی قوانین خوبی بذارین که این مشارکت ها برد باشه. و سرمایه گذاری برای آینده، آماده کردن برای گذار انرژی. امیدوارم قبول کرده باشین گذار انرژی حقیقت داره و ایران هم تحت تاثیرش قرار میگیره. و اینکه مسائل زیست محیطی که توأم هست با سرمایه گذاری گذار انرژی، من میتونم یه چیزی به شما گارانتی بکنم،
شرکت ها و پروژه‌ای که ما داریم باشون کار میکنیم، با بانک ها، با سرمایه‌گذاری ها، اگر همه اینها فراهم باشه ولی مسائل زیست محیطی فراهم نباشه، سرمایه‌گذاری‌های رده 1 درجه 1 نمیان. خود من سالها در نیجریه کار کردم با شرکت‌هایی که سرمایه‌های خیلی سودده داشتن ولی از نیجریه رفتن به خاطر مسائل زیست محیطی که نمیخواستن آبروشون بده. برای همین این مسئله رو بایستی واقعا جدی بگیریم. آخریش هم که واقعا فکر کنم متوجه شدیم، من خیلی طرفدار شدت و قوت به تولید نفت و گاز هستم. ما 1% جمعیت دنیا هستیم ولی شاید 12 تا 13% ذخایر نفت و گاز دنیا. این برگ برنده ما هست که باعث استفاده بکنیم. حالا الان یا هرگز من سعی می‌کنم خلاصه بکنم. سه تا نکته رو امیدوارم که با شما و بینندگان داشته باشین. یکی این که یک شکاف بزرگی هست، من میبینم ذخایر خیلی بالا، درآمد خیلی پایین. زمان نقش مهمی داره و ما اون در یک مرحله خیلی مهمی هستیم در اون زمان و باید هر کاری که ما میکنیم به فکر نسل‌های آینده باشیم، چون که اونا به ما نگاه میکنن و ما رو قضاوت میکنن. و با سپاس. سپاس از آقای لاکانی بابت توضیحات قابل توجهی که ارائه دادن. همطور که ابتدای برنامه هم گفتم، تعدادی از دانش آموختگان دانشگاه‌های معتبر بریتانیا و مهمانان دیگه اینجا هستند تا در ارتباط با توضیحات شما سوالاتشون و نقطه نظراتشون رو مطرح کنن. من خواهش میکنم اگر سوالی دارید دستتون رو بالا بگیرید. نامدار بقایی هستم. سپاسگزار از صحبت بسیار خوبتون و اینکه مخصوصا متوجه شدم هم البرزی بودید هم ایمپریال کالج، در نتیجه ارادت هم 100 چندان شد. این سوالی که من داشتم و طرح کرده بودم این هست که آیا ما به اون نقطه فرضی اوج نفت یا اون پیک اویل رسیدیم و یا هیچ زمانی در آینده نزدیک خواهیم رسید؟ این رو چطور میبینید شما؟ سپاسگزارم. خواهش میکنم. با اجازه. اگر به اندازه پرزنتیشنتون نیست پاسختون. نه خیلی مختصره. آقای دکتر خیلی متشکرم از سوالتون. سوال اول، بله این ایده‌ای که پیک اویل فکر کنم 20-25 سال پیش شروع شد، ولی در اون مقطع زمانی فکر کنم پیک پروداکشن بود. یعنی که آیا تولید نفت به یک جایی میرسه که ما کمبود نفت خواهیم داشت. اتفاقاتی که در آمریکا افتاد که نمودارش هم دیدین، فکر همه رو عوض کرد و این انرژی ترانزیشن بهش اضافه شد. برای من الان خیلی واضحه که بله ما اوج نفت داریم ولی نه اوج تولید. مشکل تولید نیست، مشکل تقاضا یا دیمنده. تمام متخصصین در 5 یا 6 سال آینده مصرف گازوئیل و مصرف بنزین رو به صورت افت میبینن، چون که ماشینای برقی میاد. برای همین شما درست میگین، اوج نفت خواهد آمد ولی نه اوج تولید. مشکل تولید و ذخیره نیست، مشکل تقاضاست. سوال دیگه رو هم میگیریم. سلام، ممنونم، متشکرم. من مریم اصلانی هستم، جامعه شناس و محقق و نویسنده از دانشگاه آکسفورد. خیلی لذت بردم از پرزنتیشنتون. سوال من برمیاد از مسئله شماره 5 که شما مطرح کردین، گذار انرژی. با توجه به اینکه مسائل اقلیمی یک مسئله ریجنال یا ترانسنشنال هست، به نظر شما نقش همکاری و همفکری ایران با کشورهای منطقه در تامین انرژی
کلین انرژی، گرین انرژی و انرژی‌های تجدیدپذیر چه میتواند باشد؟ و میخواستم از شما بپرسم با توجه به تجربیاتی که در زمینه تولید انرژی نفتی و گازی به دست آوردین، به نظر شما چه پتانسیل ها و چه محدودیت هایی برای همکاری بین ایران و کشورهای منطقه در حوزه تامین انرژی تجدیدپذیر در آینده ایران وجود داره؟ ممنونم. خواهش می‌کنم. من اگر اجازه بدین مسائل انرژی تجدیدپذیر رو دوستانم همکارانم میان در موردش صحبت میکنن که تخصص بیشتری دارن، ولی در مورد همکاری اصلا اصولا انرژی بگم، من حالا تجربه من در نفت و گاز بوده. ایران در حال حاضر برای همکاری برای انرژی با همسایگانش خیلی متاسفانه بد کار کرده. من یه مثالشو زدم، همون کرسنت پترولیوم شارژ آماده بود از ایران گاز بخره به دلار بده، اصلا ربطی به تحریم نداشت. ایران با ترکمنستان گاز خریده پولشو نداده، با ترکیه همینجور. برای همین شما وقتی که میخواین در منطقه مطرح باشین و تبادل انرژی بکنین خیلی راهی مهم هست. مثلا در ایران خب زمستان سختی هست، مصرف گاز بالاست، مصرف برق بالاست، ولی در ماهای زمستان در کشوری مثلا کویت یا مثلا امارات مصرف پایینه، چون که در زمستان اونا به انرژی اونقدر احتیاج ندارن که در تابستان احتیاج دارن به خاطر کولر و مسائل دیگه. برای همین ما میتونیم با همسایگانمون روابط انجام شده، ولی کامل و واضح و خوب انجام نشده. ما میخوایم بهینه انجام بشه که ترکمنستان ما رو نبره دادگاه، امارات ما رو نبره دادگاه، ترکیه ما رو نبره، و این احتیاج داره به یک روابط شفاف و بهینه. سپاسگزارم از شما. خواهش می‌کنم. خیلی ممنون. کارشناس بعدی ما دکتر مجتبی قادی، مشاور و تحلیلگر ارشد بازار انرژی هستند که به امکانات ایران برای دستیابی گسترده به انرژی‌های تجدیدپذیر می‌پردازند. دکتر قادی علاوه بر مطالعات و تحقیقاتشون در عرصه‌های فناوری برق و انرژی، در طراحی برنامه و مدل سازی اقتصادی برای بسیاری از پروژه‌های کلان انرژی در استرالیا نقش داشتند. از جمله در پروژه‌های موفق نیروگاه ترکیبی آینه‌های خورشیدی و طراحی ذخیره‌ساز نیروی برق اونها که حدود 30 ساعت پرواز کردن تا امروز اینجا همراه من و شما باشن. آقای دکتر خواهش می‌کنم بفرمایید. با عرض ارادت و سلام خدمت تمام حضار گرامی. موضوع بحث ما درباره حرکت به سمت انرژی‌های تجدیدپذیره. همون جوری که می‌بینید ما توی این ارائه میایم اول یه مقدار صحبت می‌کنیم درباره اینکه چجوری میشه از یه زمینه خاص رسید به یه زمینه خیلی بزرگ تو زمینه انرژی‌های تجدیدپذیر. ما در حال حاضر شاید توی کشورمون خیلی موقعیت فوق‌العاده‌ای توی انرژی‌های تجدیدپذیر نداشته باشیم، اما بعد از این ارائه شما متوجه میشید که ما چقدر پتانسیل داریم. یعنی در کنار نفت و گاز که ما خیلی پتانسیل وحشتناک بالایی داریم، میتونیم روی انرژی‌های تجدیدپذیرمون هم سرمایه گذاری کنیم و مطمئن باشیم این کشور در طول یه زمان کوتاهی میتونه به یه نقطه خیلی خوبی از انرژی‌های تجدیدپذیر برسه. مواردی که من تو این ارائه خدمتتون دربارش صحبت میکنم، در ابتدا یه نگاهی میندازیم به وضعیت انرژی‌های تجدیدپذیر تو ایران و جهان. بعدش بررسی میکنیم وضعیت کشور استرالیا رو به عنوان یک کشور که پتانسیل‌های خیلی مشابه با ایران داره. شاید این براتون سوال باشه چجوری، در انتها براتون توضیح میدم. و بعد از اون میایم نگاه میکنیم که برای توسعه انرژی‌های تجدیدپذیر ما چقدر مدت زمان نیاز داریم برای اینکه بتونیم از وضعیت کنونیمون خارج بشیم، به یه هدف مطلوب برسیم. در این راستا باید چه طرح‌هایی رو اجرا کنیم و چقدر باید برای اون هزینه انجام بشه تا برسیم به اون نقطه. و در نهایت میگیم توی ایران چه
انرژی های تجدیدپذیری پتانسیل قوی دارن برای اینکه وضعیت کنونی ما رو عوض کنن، برسیم به اون چیزی که میخوایم. اما خب شاید اول کار براتون سوال پیش بیاد چرا استرالیا؟ اگه تو نقشم نگاه کنید ایران اون گوشه است، استرالیا این گوشه است. از لحاظ فاصله هم این دو تا کشور خیلی با هم دورن. به علاوه اینکه استرالیا از لحاظ جمعیت 1/3 ایرانه، از لحاظ وسعت 4 برابر ایرانه. خب چه چیزی این دو تا کشور رو خیلی شبیه میکنن؟ این منبع اصلی انرژی. همون جوری که ایران صادرکننده نفت و گاز به تمام دنیاه، استرالیا بزرگترین صادرکننده زغال سنگ به تمام دنیاست. و این چه پیامدی داشته؟ این شکل رو ببینید. همون جوری که ایران خیلی وابسته است برای تولید انرژی برقش به سوخت فسیلی. مثلا دارید میبینید که ایران تقریبا توی اینجا 80% انرژیش رو داره از گاز تامین میکنه. مشابهش استرالیا، کشوری که تا سالهای اخیر داشته تمام انرژیش رو از طریق زغال سنگ تامین میکرده. اما در سالهای اخیر استرالیا چیکار کرده؟ این میزان از وابستگی رو کم کرده و تقریباً 30% از انرژیش رو داره از انرژی‌های تجدیدپذیر به دست میاره، در حالی که ایران در حال حاضر 1% بیشتر نیستش. در حال حاضر ما حوالی 1000 مگاوات بیشتر انرژی‌های تجدیدپذیر نداریم. اما استرالیا 20 سال پیش نگاه کنید اینجا تقریباً 92% از انرژیش رو داشتش از زغال سنگ تامین می‌کردش. اما سال گذشته رسید به حوالی 33%، یعنی فقط 68% داره زغال سنگ تامین میکنه. اون چیزی که اینجا خیلی مهمه اینه که خب چرا بازم استرالیا، چرا آلمان نه؟ آلمان هم یک کشوریه که خیلی مشابه ایران جمعیت داره، تکنولوژی داره. در طی 20 سال، همین 20 سال اونها 120,000 مگاوات انرژی تجدیدپذیر نصب کردن. چرا آلمان نه؟ ببینید ما مجبوریم یک کشوری رو انتخاب کنیم که مثل ایران مثل ایران همیشه صادر کننده باشه. آلمان همیشه وارد کننده سوخت‌های فسیلی بوده. به خاطر این نمیشه با این کشور خیلی مقایسهش کرد. هرچند ما تو سالهای اخیر یه طرح‌های از آلمان برداشتیم آوردیم تو ایران و ناموفق بوده. اما واقعا ما 20 سال نیازمندیم تا بتونیم به نقطه‌ای که دلمون میخواد برسیم، از 0 برسیم به 30%. نه، به این شکل نگاه کنید. توی این شکل مقایسه وضعیت منابع انرژی ایران و استرالیا است. استرالیا با آبی، ایران با قرمز. اگر نگاه کنید توی اینجا اویل اند گاز برای ایران خب خیلی مشهوده، اینجا برای زغال سنگ داره نشون میده که استرالیا همه برقش رو از زغال سنگ تامین می‌کرده. اما چیزی که خیلی جالبه اینه، نگاه کنید شروع حرکت استرالیا از سال 2010 بوده. این خیلی جالبه، یعنی ما نیاز 20 سال نداریم، ما نیاز داریم به 10 سال. و جالب‌ترش اینه که اگر نگاه کنید 10 سال پیش هیچ کس علاقه‌ای نداشتش به اینکه تو زمینه انرژی‌های تجدیدپذیر بیاد سرمایه‌گذاری کنه. اگر میرفتش بانک میگفت من وام میخوام یه دونه نیروگاه فرض کنید مثلا خورشیدی، میگفت این خیلی ریسکیه، اصلا بهت وام نمیدم. خب یعنی اتفاقی که توی یک کشور مثل استرالیا انجام شد، یه سرمایه‌گذاری خیلی عظیم انجام دادن توی این تیکه است. یعنی 4-5 سال اخیر، 7 سال اخیر. خب یعنی نتیجه سرمایه‌گذاری یک کشور مثل استرالیا که من در امتحان نشون میدم، در ادامه کار بهتون نشون میدم چقدر پتانسیل ها شبیه ایرانه. فقط 7 سال یا 8 سال طول کشیده. اونا تو این 7 سال 8 سال به کجا رسیدن؟ به این سمت. اگر نگاه کنید استرالیا در صدر بیشترین میزان تولید انرژی خورشیدی در تعداد جمعیت توی کل دنیاست. این یه دستاورد خیلی بزرگه در مورد استرالیا، ولی با پتانسیل هایی که استرالیا داره و ایران داره خیلی ایران میتونه به این نقطه سریع برسه. چجوری به این نقطه رسیدن؟ البته اول بگم که جاه طلبی استرالیایی ها برای اینکه این مقدار که الان 30% هست رو برسونن به 80% همچنان ادامه داره. برنامه‌شون اینه که تو 7 سال خیلی زود برسن به 80%. اما خب برای همه اینها چه طرح‌هایی انجام دادن
که توی ایران هم کاملا قابل اجرا باشه. طرح اول شفافیت اطلاعات. شفافیت اطلاعات یعنی چی؟ یعنی یه وبسایت درست کردن، تمام اطلاعات از 0 تا 100 برای سرمایه‌گذار آماده شده. شما برید داخلش، اگه بخوای سرمایه گذاری کنید میدید قدم اول اینه، قدم دوم اینه، سوم اینه، چهارم اینه، تا ته کار. یعنی بستر رو برای شما آماده کردن، ریسک رو آوردن مینیمم کردن. حالا اگه شما به عنوان یه سرمایه گذار بخواید برید سریع خودتون تحقیقات انجام بدید، به اطلاعات نیاز دارید دیگه. اطلاعات دقیق 10 سال اخیر در مورد قیمت بازار، درباره شبکه، درباره همه چیز رو براتون آماده کردن. این باعث شده که ریسک برای سرمایه گذار مینیمم بشه، به خاطر اینکه راحت میتونه بیاد مدل سازی انجام بده، بیاد سرمایه گذاری کنه توی این کشور. بعدی خودسازی نیروگاه. الان توی ایران ما 60% خودسازی داریم، 40% میزانیه که توی بخش دولتی انجام شده. این چیز خیلی عجیبی نیست، اما من میخوام براتون یه مثال بزنم که چجوری خصوصی‌سازی میتونه باعث بشه شما سرمایه گذار جذب کنید. ببینید سرمایه گذار وقتی با خودش میاد توی کشور، با خودش فقط پول نمیاره، با خودش تجربه میاره، با خودش سابقه های کاری میاره، میاد بهترینش رو توی کشور ارائه بده، به خاطر اینکه مطمئن بشه توی این کشور داره سود میرسونه و میخواد بلند مدت ایجاد کنه اون رابطه رو. به خاطر همین من الان بهتون نشون میدم که توی NSW یکی از ایالت‌های استرالیا است، ما حوالی 100% خصوصی‌سازی داریم. توی کوینزلند حوالی 40%. خب 45% خصوصی‌سازی، یعنی یه بخش عمدهش در دست مدیریت شبکه است، در دست دولته. اگر نگاه کنید به خاطر اینکه محیط NSW خیلی رقابتی تر از کوینزلنده، یه عالم سرمایه گذار اومدن توی NSW سرمایه گذاری کردن. ما هر چقدر بتونیم زودتر کار خودسازی انجام بدیم، جذب سرمایه گذاری برای ما خیلی راحت تر انجام میشه. خب بریم بعدی، طرح تشویقی برای نیروگاه‌های بزرگ. طرح تشویقی برای نیروگاه‌های بزرگ چیکار کردن؟ اومدن گفتن شما نیروگاه انرژی تجدیدپذیر هستید، هر واحد انرژی که تولید کنید من بهتون یه مدرک میدم. این مدرک به چه درد میخوره؟ شمایی که نیروگاه غیر تجدیدپذیر هستید، انتهای سال باید ثابت کنید که چه مقدار از انرژی تجدیدپذیر تولید کردید. خب اون که خودش تولید نکرده باید چیکار کنه؟ باید بیاد از نیروگاهی که تجدیدپذیره بخره همون کاغذه رو. یعنی چیکار کردن؟ اومدن گفتن به نیروگاه‌های تجدیدپذیر رو اینجوری تشویق کردن، نیروگاه‌هایی که غیر تجدیدپذیر بوده اینجوری محکوم کردن، بهشون یه پنالتی دادن که از این طریق انرژی‌های تجدیدپذیر بیان بالا. این طرح شاهکار استرالیا است. اومدن چیکار کردن؟ گفتن اگر شما یه واحد مسکونی هستید، من به عنوان دولت بهتون 1/3 پولی که نیازه تا بیایید پنل‌های خورشیدی رو روی سقف خونتون نصب کنید، من بهتون مجانی میدم. 2/3 باقی میمونه دیگه تقریبا. اون 2/3 که باقی مونده رو شما میتونید برید بانک وام بگیرید با درصد 0 یا یه درصد خیلی پایینی. هر ماه قرار بودش چیکار کنید؟ قرار بود پول برق بدید، دیگه نیاز نیست پول برق بدید، پول بانک میدید، بعد از 5 سال سولار میشه مال خودتون، دیگه پول برق نمیدید به خاطر اینکه شما برقتون رو خودتون دارید تامین میکنید. تمام مردم ایران میتونن تو این دخیل باشن، همونجوری که تمام مردم استرالیا دخیل بودند و در حال حاضر میزان انرژی که از این پنل‌های خورشیدی واحد مسکونی در میاد تقریباً 3.5 برابر واحدهای نیروگاهی بزرگه. خب اینجوری شدن اولی توی دنیا بیشترین میزان تولید خورشیدی. خب چیز خیلی سختیه؟ نه، واقعا شدنیه توی ایران. بعدش مناطق توسعه انرژی نو اومدن چیکار کردن؟ مناطق استرالیا رو دونه بدونه تقسیم کردن، بعد نگاه کردن ببینن کجای این نقشه به درد نیروگاه‌های تجدیدپذیر میخوره. اومدن مطالعات شبکه انجام دادن، مطالعات اقتصادی انجام دادن، پتانسیل باد، پتانسیل خورشیدی، همه چی رو در نظر گرفتن. خب این به چه درد میخوره؟ بعد یا حتی مثلا دسترسی به خطوط انتقال آینده، همه چیز، هر چیز فکر کنید در نظر گرفتن. شما امروز سرمایه گذارید، میخواید به داخل ایران سرمایه گذاری کنید،
اگر چنین طرحی اجرا شده باشه دیگه نیازی نیستش که وقت بذارید، سرمایه بذارید. خود شبکه براتون انجام داده، 2 سال وقت گذاشته، دیگه نمیخواد هیچ کاری انجام بده. به راحتی میتونید این کارا توی ایران انجام بدید، سرمایه گذاریتون رو انجام بدید، ریسک رو آوردن پایین. خب کار دیگه ای که انجام دادن حمایت از اولین ها. حمایت از اولین ها یعنی چی؟ سال 2017 اومدم گفتم بزرگترین باتری دنیا رو ما میخوایم بزنیم. همه گفتم بزرگترین باتری دنیا؟ گفتم آره بزرگترین باتری دنیا. اومدن یه مقدار یه دونه مناقصه برگزار کردن، یه شرکت با اسم نئون فرانسوی اون بردش. بعدش اومدن یه مقدار پول بهش تزریق کردن، گفتن ما مجانی بهتون این پول میدیم، فقط شما اینو بسازید. اینو ساختن. در سال دوم بهره برداری توی 2 روز 1.5 میلیون دلار این اسستشون، این باتریشون پول در آورد. تو 2 روز 1.5 میلیون دلار. همه جای دنیا پخش کردن ما چنین ظرفیتی داریم توی شبکمون. اینجوری تونستن بازم سرمایه گذار جذب کنن. یعنی از سوشال مدیا عالی استفاده میکنن این کشور. هزینه نداره، هزینه ای نمیخواد که. به راحتی تو ایران قابل انجامه. سرمایه گذاری در تحقیقات و توسعه اومدن گفتن خب اوکی قراره ما این کار رو انجام بدیم. کلی دانشگاه، کلی مراکز توسعه و تحقیقات بهشون پول مجانی دادن. گفتن این فاند مال شما، بدون بازگشت فقط برای ما تحقیقات و توسعه انجام بدید. خب و از این طریق حتی به خیلی از شرکت ها که اونها آدم استخدام نمی کردن تو زمینه انرژی تجدیدپذیر، گفتن شما بیاید یه سری متخصص بیارید توی شرکتتون، ما هیچ تکسی از شما نمیخوایم، هیچ چی میشه؟ مالیاتی ازتون نمیخوایم. خب به همین سادگی. خب این باعث شد یه عالمه آدم بیان توی این زمینه‌ها تحقیقات کنن. خب شما میگید این همه طرح انجام دادن، خیلی باید براش پول هزینه بشه. نه، خیلی پول هزینه نشد. توی 10 سال فقط 24.9 میلیارد دلار هزینه کردن. اگر شما فکر میکنید این خیلی مقدار زیادیه، درآمد نفتی ایران پارسال به نقل از مهرنیوز برداشته شده از انجمن اطلاعات انرژی آمریکا 54 بودش. یعنی با نصف پول درآمد نفتی 1 سال میتونید برای 10 سال برنامه بچینید. پول خیلی زیادی نیست. خب یعنی میشه 2.5 میلیارد بر 1 سال. قابل قبوله. اما برگردیم به ایران. خب ما تو ایران میتونیم چی بسازیم؟ فرض کنید همه این طرح‌ها رو دونه بدونه بخوایم اجرا کنیم. روی چه انرژی تجدیدپذیری می‌خوایم سرمایه گذاری کنیم؟ اولیش خورشیدی. این سمتی که دارید نگاه می‌کنید پتانسیل انرژی خورشیدی توی استرالیا است، این ایرانه. نگاه کنید چقدر شبیه همن. یعنی ما از این نقاط زرد، نارنجی، قرمز میتونید نیروگاه بسازید. راحت میتونید روی سقف خیلی از خونه‌ها توی ایران بسازید. پتانسیل ایران اصلاً کمتر از استرالیا نیست. شاید بگی کشورش بزرگتره دیگه. نه، کشورش هم بزرگتر نیستش. الان نگاه میکنیم. این پتانسیل ایرانه. ما چقدر میتونیم ازش انرژی خورشیدی بگیریم؟ 100,000 مگاوات. ایران اندازه کل تولیدش در حال حاضر چقدر؟ 91,000 تا. یعنی بیشتر از کل تولید در حال حاضر ایران. خب این استرالیا بودش دیگه. فکر می‌کردید چون کشور بزرگتریه باید پتانسیل خیلی بیشتری برای خورشیدی داشته باشه. این بخش وسط رو می‌بینید؟ هیچ گونه سکنه‌ای نداره. خطوط انتقال این خطایی که این گوشه دارید می‌بینید. یعنی چی؟ یعنی تمام نیروگاهی که ساختن فقط همین گوشه است. در صورتی که برای ایران نگاه کنید خطوط انتقال رو، ما هر جای دلمون بخواد راحت میتونیم بسازیم. اصلا نیازی نداریم خطوط انتقالای خیلی بزرگ بکشیم. به علاوه اینکه ایران علاوه خطوط انتقال خیلی کشور خوبیه. اینو من نمیگم، آمار میگه. حالا مثلا خیلی وقتا شنیدید توی ایران میگن ما توی تابستون برق کم داریم، این چیزا. اینو بسازید، نور خورشیدی بسازید. خب به راحتی مطمئن میشید که توی طول تابستون هرچی هوا گرمتر بشه انرژی خورشیدی بیشتر دارید. هیچ نیازی ندارید که نیروگاه‌های گازیتون رو بیارید تو مدار که توی تابستون ظرفیتشون میاد پایین‌تر به خاطر گرما. ما در حال حاضر 85% از
سوخت کل کشورمون نیروگاه گازی، یعنی از این 91,000 تایی که اون بالا می‌بینید 85,000 تا دارن سوخت مصرف میکنن. اگر شما هر مقداری که دلتون خواستش اگر خورشیدی بیارید داخل مدار، به همون نسبت از سوخت مصرفی گازتون کم میکنید. اینو میتونید به کشورهای دیگه گرون بفروشید. توی ایران ارزون ما داریم دلارمون رو آتیش میزنیم. خب میتونید گرونتر به خیلی از کشورهایی که ندارن بفروشیم. خب اما انرژی مکمل نیاز داریم. انرژی مکمل نیاز داریم یعنی چی؟ یعنی اگه خورشید شب بشه چیکار میکنیم؟ هیچ. باید بریم دنبال انرژی تجدیدپذیر مکمل خورشید. انرژی تجدیدپذیر مکمل چیه؟ باد. اگر اینجا نگاه کنید این 24 ساعت روزه، اون سبزه میشه بادی، زرده میشه انرژی خورشیدی. دقیقاً ببینید ابتدای روز، انتهای روز یه عالمه باد دارید، وسط روز خورشید رو دارید. یعنی یه پترنی شده که فقط این ضربدرها رو ندارید. این ضربدرها رو چی پر میکنه؟ نیروگاه گازی. خب از ظرفیت نیروگاه ایران چقدر میتونه باشه بادی؟ بر اساس اطلس انرژی بادی ایران ما میتونیم حوالی 40,000 مگاوات هم نیروگاه بادی داشته باشیم. خب که مقدار قابل قبولیه. یعنی ما تقریبا میتونیم 140,000 مگاوات نیروگاه تجدیدپذیر داشته باشیم. اما بیشترین پتانسیل ها کجاست؟ قزوین، آذربایجان شرقی، البرز و خراسان، سیستان، اینها بیشترین پتانسیل ها دارن در حال حاضر. جالبش هم اینه که خیلی از این استان‌ها استان‌های آسیب دیده‌ای هستن. ما اگر بیایم نیروگاه تجدیدپذیر اینجا بسازیم چه اتفاقی میفته؟ ما نیروی کار نیاز داریم. اونها میتونن بیان اینجا کار کنن. وقتی توی شهر شما یه عالمه سرمایه گذاری میشه، مسلماً قدرت استان بیشتر میشه. من یه چیزی هم خیلی کوتاه بگم، این که در حال حاضر ما نمیتونیم سرمایه گذاری کنیم توی انرژی باد به خاطر اینکه غیر قابل پلن هامون غیر قابل توجیه. خیلی ما تعرفه هایی که در حال حاضر میدیم تا سرمایه گذارها بیان و توی زمینه های بادی مثلا سرمایه گذاری کنن خیلی پایینه. آخرین اسلاید که یه کوچولو میمونه، ذخیره ساز. شما حتما اگر باد میخواید بذارید، خورشیدی میخواید بذارید، کنارش باید ذخیره ساز انرژی بذارید. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه نیاز دارید فرکانس شبکه رو کنترل کنید، چون اون انرژی ها در حال حرکت و بازی کردن هستن دیگه. یه خورده تکنیکاله ولی مهمش اینه که ما نیاز داریم به باتری. نیاز داریم به باتری. پلن های اقتصادی برای باتری در حال حاضر توی دنیا، من خیلی توی این زمینه کار کردم، بهترین پلن های اقتصادیه. یعنی شما اگر باتری بذارید بین کنار رینیوبلتون خیلی خوب جواب میده، خیلی خوب میتونید ازش پول در بیارید و شبکتون رو کنترل کنید. اما جالبش اینجاست. ببینید برای باتری شاید بدونید شما به لیتیوم نیاز دارید. لیتیوم عنصریه که نیاز دارید تا باتری بسازید. در حال حاضر این قسمت داره نشون میده ذخایر تایید شده معدن لیتیوم تو کل دنیا کجا هست. این نشون میده شیلی با 9.2 میلیون کجاست؟ اول تو دنیا. ایران چقدر ذخیره داره؟ بر اساس این خبری که خود دولت مردان ایران گفتن 8.5 میلیون. یعنی ما میتونیم بیایم دوم دنیا. لیتیوم دیگه به چه درد میخوره؟ فقط باتری با خودروهای الکتریکی. تمام باتریای دنیا، گوشی موبایلی که دستتونه، تماما همشون میشن باتری. یعنی من معتقدم این 8.5 میلیونی که الان داریم به اندازه پول نفت ما میتونه برامون پول در بیاره. نفت شاید یه خورده الان ما بهش با دیده اونجوری نگاه کنیم که داره کم میشه، ولی این داره زیاد میشه. دیمنده این داره میره میچسبه به سقف. خب پس به خاطر این من مطمئنم که اینو اگر ما در نظر بگیریم ما بیایم دوم بشیم، در حال حاضر استرالیا شده. به خاطر این گفتم کشورش به شدت شبیه ایرانه. نگاه کنید استرالیا در حال حاضر با 57 اول توی دنیا. ما میتونیم بیایم این جایگاه هم بگیریم فقط با استخراج. ما کم نیرو متخصص توی ایران نداریم برای استخراج. و آخرین شکل که زود تمومش کنم اینه که نقشه خط انتقال حال حاضر ایران. ببینید ما فرض کنید توی ایران یه عالمه نیروگاه تجدیدپذیر درست کردیم، باتری گذاشتیم، یه عالمه ظرفیت داریم. خب ما کلی کشور بغل دستمون داریم که علاوه بر نفت اینا توی انرژی های الکتریکی هم خیلی کشورهایی هستن که نیازمند
ساپورتن. ما به راحتی میتونیم این انرژی تجدیدپذیری که اینجا درست کردیم و به این کشورها بفرستیم. این قرمزهایی که نارنجیایی که میبینید و آبیایی که اینجوری میبینید خطوط انتقالی هستند که در حال حاضر وجود دارن. فقط ما باید اونها رو قوی‌تر کنیم یا یه خورده بستشون بدیم تا بتونیم این انرژی که این همه پتانسیل داریم توی ایران رو به این کشورها بفرستیم. شاید باورتون نشه ولی من همون قدری که شما به نفت اعتقاد دارید من به انرژی تجدیدپذیر اعتقاد دارم. نه برای اینکه کارمه، به خاطر اینکه میدونم این آینده دنیاست. میدونم اگر نفت و گاز به دلیل مشکلات محیطی خیلی داره کم میشه، داره سرمایه گذاری میشه روی این قسمت. با تشکر از ساعت پرواز اصلا جت لگ اثری نکرد. 24 ساعت پرواز بوده، بدن من فکر کرده بعد از 24 ساعت همون اتفاق افتاده، اصلا جت لگ نشد. سپاسگزارم از توضیحاتتون. خب برمیگردیم به حضار برای سوالها. فقط خواهش میکنم که بیستید و خودتون رو معرفی کنید. خب اولین سوال رو از اونجا. سلام، خیلی ممنون از ارائه قشنگتون و مرسی که امیدمون رو در مورد عرصه انرژی ایران بردین بالا. من آناهیتا حسینی هستم، فارغ التحصیل دانشگاه کمبریج در سیاستگذاری تکنولوژی و رشته اقتصاد دانشگاه علامه طباطبایی تهران. چیزی که من متوجه شدم اینه که ظرفیت تولید انرژی تجدیدپذیر و حالا حتی شاید صادراتش هم در ایران بسیار بالاست. با توجه به اینکه ظرفیت بلا استفاده بوده طی سالها و ممکنه حالا یک کانتکست تعارض منافع یا سیاسی یا هر نوع فرهنگی حتی وجود داشته باشه برای چه مصرف چه تولید انرژی های تجدیدپذیر، به نظر شما چه چالش هایی وجود داره برای این انرژی ترانزیشن توی ایران به سمت رینیوبل انرژی و اینکه حالا در راستای ساستینبل دیولپمنت گول شماره 7 بتونه ایران جزو کشورهای پیشرفته در دنیا باشه؟ سوال خیلی خوبیه. ببینید در حال حاضر توی کشور ما 60% خصوصی 40% ما بخش دولتی رو داریم. قبوله؟ ببینید وقتی اگر این بشه 95%، یه 5% فقط دولت نگه داره برای خودش، بعد شما چه اتفاقی میفته؟ میخواید فرض کنیم شما یه سرمایه‌گذار رینیوبل هستید، میایید داخل سیستم سرمایه‌گذاری میکنید، میایید اون نیروگاهتون رو میزنید، میخواید بیاید توی بازار شرکت کنید، میایید یه پیشنهاد قیمت میدید که خیلی پایین‌تر از گازه. درسته؟ اونجا به طور خودکار شما وارد سیستم میشید و گاز مجبور خارج بشه. تکنولوژی راهشو پیدا میکنه. خب شما اگر بیایید وارد مدار بشید، من راهی ندارم، به خاطر که من گرونتر از شما دارم میخرم. من باید یواش یواش خودم خارج کنم. نمونه بارز کمپانی AGL توی استرالیا، اونا یه عالم نیروگاه حرارتی داشتن، نیروگاه زغال سنگ داشتن. به محض که ظرفیت نیروگاه‌های تجدیدپذیر زیاد شد، گفتم خدا نگهدار شما، به خاطر اینکه من نمیتونم رقابت کنم با اون قیمت. آره اون تعارض منافعی که داری میگی درسته، ولی وقتی بازار آزاد باشه، همه بتونن خودشون نظرشون اعلام کنن، بگن با چه قیمتی، اتفاقی که میفته چیه؟ مجبور خارج بشه، راهی نداره. به این نقطه است که ما میگیم تکنولوژی راهشو پیدا میکنه. به خاطر اون من نگران اون قسمت تعارض منافع اونجوری خیلی نیستم، مگر اینکه بگیم ما آره با همین سیستم میخوایم پیش بریم، اون وقت شما پیشنهاد قیمت میدید، دولت خودش نیروگاه داره، خب حاضر نیستش که خارج بشه، یه جوری شما رو زمین میزنه. ولی فضا که آزاد بشه به نظر من خیلی راحت حل میشه. سپاسگزارم. فرصت برای یک سوال دیگه داریم. مهمان بعدیمون. خیلی کار سختی بود، ببخشید. سلام عرض آقای دکتر، خیلی ممنون از توضیحاتتون. من آدم خودخواهی ام، میخوام یک سوال خودخواهانه از شما بپرسم. فرض کنید الان ساعت 24، منم یه مسئولی هستم تو مملکت، شما رو هم از استرالیا دعوت میکنم به ایران به مشاوره بدین. میخوام ببینم که همین الان با توجه به شرایط کشور
یعنی کشوری که از فساد، سوء مدیریت رنج میبره، خسته از جنگ، خسته از تحریم هاست، فشار اقتصادی زیاده، شرایط برای تولید انرژی بحرانیه، همونجوری که هم شما اشاره کردید هم آقای لاکانی. من میخوام الان از شما بخوام بپرسم، بگم الان استراتژی شما با این شرایط موجود و با این وضعیت، چون شما مثلا فرض کنید من اگر قرار باشه من روی میادین نفت و گازم سرمایه گذاری کنم، حداقل باید 250 میلیارد دلار پول داشته باشم. خب روی انرژی های در واقع تجدیدپذیرم عددهای قطعا بالایی خواهد بود. با توجه به این شرایط شما یک استراتژی بخواد به من بدید، ببین اولین گام من چه باشه برای اینکه اتفاقی نیفته، بحرانی ایجاد نشه و من بتونم مملکت رو مدیریت کنم، چیه؟ در حال حاضر ممنون از سوالتون، واقعا نکته کلیدیه. ببینید در حال حاضر توی این کشور ما کاری که فرض کنیم از فردا به نقطه‌ای میرسیم که میتونیم شروع کنیم به کار. خب ببینید ما واقع بینانش تا 1-2 سال اول فقط مجبوریم برنامه ریزی کنیم. خب نمیتونیم خیلی حساب کنیم برای اینکه چه اتفاقی میفته و چه جوری این نیروگاه‌های تجدیدپذیر رو وارد سیستم کنیم. امکان وجود نداره. باید کشور به یه نقطه‌ای برسه که به ثبات برسه. بعد من فکر این هستم که تو این 2 سال ما میتونیم مثلا بیایم ساختار اطلاعاتیمون رو درست کنیم، هزینه‌ای نداره. ما میتونیم بیایم مثلا روی قسمت واحدهای مسکونی چی کنیم، دقت کنیم که هزینه خیلی وحشتناک بالایی نداره، میتونیم تخفیف از سوبسید بدیم که اونها رو رشد بدیم. ولی در کنارش ما باید یه بستر آماده کنیم برای حداقل 2 سال. مثلا اینکه بیایم فکر کنیم چجوری میتونیم، کجاهای شبکه پتانسیل خیلی خوبی داره برای سرمایه‌گذارها. بعد از اینکه این اتفاق افتاد، اگر ما یه تعریف خیلی خوب برای سرمایه‌گذارها در نظر بگیریم، چیزی که حوالی 18 سال پیش بود، ولی ما از آلمان ورداشتیم، یه طرح رو اون موقع سانا گذاشتش و نیروگاه‌های بادی از سرمایه‌گذار خارجی اومدن، بعد گفتش نتونستن دوباره بمونن به خاطر تغییر قیمت دلار و ریال، نرخ تغییر کرده، خیلی اون وحشتناک شد. ولی اگر ما کشورمون ثبات داشته باشه، من بهتون قول میدم خیلی علاقه دارن. شاید در زمان کمتر از من الان توی قشنگ اون ته تکنولوژی استرالیا هستم، شاید در کمتر از 1 سال ما بتونیم کلی سرمایه‌گذار خارجی رو بیاریم داخل و از این بحرانی که حال حاضر هستیم توش بیایم بیرون. شاید شما بگید 2 سال خیلی، ولی من میگم 2 سال میشه، به خاطر اینکه تجربهشو دارم، یعنی دیدم. یه چیزی میگم و آخرین صحبتم قول میدم آخرش باشه. ببینید کمپانی تسلا باتری بزرگ استرالیا، تو استرالیای جنوبی رو گفت من توی 100 روز میسازم، تحویل میدم، میرم بیرون، وگرنه بهتون اینو مجانی میدم. توی 100 روز باتری به اندازه 100 مگاوات رو ساخت، اومد بیرون رفت. محیطش که آماده باشه، مطمئن باشه توی این زمینه پول در میاره، بهتون قول میدم زمان طولانی طول نمیکشه. همیشه اراده جدی هم باشه مثل شما. و سرانجام کارشناس بعدی ما دکتر شایان نیک نژاد هستند که تحصیلات عالی خودشون رو در دانشگاه‌های بیرمنگام انگلیس و A&M تگزاس در رشته‌های مکانیک و انرژی به پایان رسوندن و در حال حاضر با سازمان انرژی تگزاس همکاری میکنن. ایشون علاوه بر ثبت اختراع در زمینه تکنولوژی‌های جدید انرژی، مفتخر هستند به دریافت جوایز از اتحادیه مهندسین انرژی آمریکا، مرکز سرمایه آفرینی مکفرین و انجمن تحقیقات انرژی تگزاس. پرزنتیشن ایشون در ارتباط با چشم‌انداز صنعت انرژی در ایران هستش. خواهش می‌کنم بفرمایید. مرسی از همتون. خیلی بهتون اول تسلیت میگم. سالمرگ ژینا و ژیناها رو خیلی نزدیکیم به این موضوع. امیدوارم که همه رو در ایران آزاد به زودی ببینم. خیلی خوشحالم، خرسندم که خودم رو تو جمعی از نخبگان از نسل‌های مختلف دارم میبینم، از سنین مختلف، از جای مختلفی که به اینجا اومدین. خیلی ممنونم که به ما گوش میدین. امیدوارم که من بتونم مفید واقع باشم امروز. وقتی که از انرژی صحبت میکنیم به طور کلی، به طور مثال در آمریکا
24% این در تگزاس به طور مثال از باد میاد و 60% بقیهش معمولا سوخت‌های فسیلی هست، بنزین هست، دیزل هست، کرosین هست، سوخت هواپیماها هست. یعنی فقط ما درباره برق صحبت نمی‌کنیم. یک پورتفولیوی کامله که باید این تامین کننده رفاه جامعه باشه. یه مملکت 3 تا ستون اولیه داره برای اینکه بتونه چرخش درست بچرخه، رفاه به وجود بیاد، فقر کاهش پیدا بکنه و یک توسعه پایدار داشته باشه. اون 3 تا فاکتور اولش آبه، بدون آب نمیشه زندگی کرد. قاعدتاً غذا می‌خوایم که بخوریم و برای تولید هر دوتای اینها به انرژی نیاز داریم. اگه هر کدوم از اینا توش کاهش یا نقصانی باشه، نتیجتاً فشار به 2 ستون دیگه میاد مسلماً. خب نمیدونم چند نفر شما مثل من تجربه غوطه‌ور شدن در دریاچه رضایی ارومیه داشتین در گذشته، ولی این حال و روز الانشه. در نتیجه اگه نجنبیم همین آب باریکم شاید توی ایران کم کم از بین بره و موقعیت ایران تو موقعیت بسیار بسیار حساسیه امروز. از منظر دیدگاه من ما 3 تا مرحله داریم تا به یک ایران آباد برسیم. توی مرحله اول بازسازیه. اون چیزی که در دستمونه، در چنگمونه، باید به نحوی بازسازی بشه، به یک ثباتی برسه، یک عایدی مشخص داشته باشیم، یک درآمد مشخصی داشته باشیم که با توجه به اون درآمد بتونیم نوسازی بکنیم، توسعه بدیم. همونجوری که آقای لاکانی فرمودند، در حال حاضر ما حدود 3 میلیون بشکه نفت تولید کنونیمون که در سال 1157 با همت مردم ایران و شاه فقید از 6 میلیون رسیده به 3 میلیون. یعنی ما در حال حاضر نصف تولید 50 سال خودمون رو داریم انجام میدیم و این واقعا تأسف‌باره واسه کشوری که این همه مخازن داره. علاوه بر این که 60% این ماجرا، حدود 46%ش به مالزی میره و قاچاق‌های به چین صورت میگیره در دریاها. یعنی ما در استرداد نفت پول الزاما وارد نمی‌کنیم، ممکنه کالای اولیه وارد بکنیم یا ممکنه این قاچاقچی بازی که این دوستان در میارن خرج چیزایی بشه که امور سیاسیه و الزاما مستقیما تو جیب مردم ما نمیره. مسئله بعدی مسئله تولید برق در ایران. هزینه خیلی زیادی روی انرژی هسته‌ای دادیم که تولیدش کمتر از 1% در حال حاضر توی ایران که تأسف‌باره. دبی نزدیک فکر می‌کنم 20%ش با هسته‌ای میاد ولی اینقدر تاوان نداد که ما 1%مون این همه تاوان دادیم در این مدت و 81%ش از گاز طبیعی میاد. خب 3 تا سیستم تعریف شده در دنیا وجود داره برای این مسئله که از گاز بتونیم برق درست کنیم. بسیار بسیار آینده ما رو روشن میکنه که ما اینقدر گاز داریم، چون یکی از راهکارهایی که در کوتاه مدت به سوددهی برسونید صنعت انرژیتون که از گاز طبیعی استفاده بکنید. بسیار ساده است. اما در ایران یه سری مشکل هست. 15% از راندمان گاز ما به خاطر در فصول گرم، من بچه که بودم همیشه جیره‌بندی بود، یا آب یا برق یا آب یا برق، یکی از اینا جیره‌بندی بود ولی در یه سری فصول خاص اتفاق میافتاد معمولا. اما الان به خاطر تبخیر، استهلاک بالای دستگاه‌هایی که داریم، کاهش افت فشاری که توی خط لوله هامون داریم، تو هر 12 ماه سال ما دیگه قطعی رو داریم و هر چی جلو بریم بیشتر میشه. یه مثالی هست، مثلا شما فکر کنید یک ماشینی دارین، یه 20 سال اینو روندین، یه روزی این خراب میشه دیگه روشن نمیشه. اینو شما که به تعمیرگاه من تعمیرگاه میگه این دیگه به خرج افتاد، اینش عوض کنم، اینش بعد عوض شه، اینش عوض شه، بعد اینش عوض شه، دیگه مجبورین یه عالمه چیزو توی اون ماشین یه سری زیادی از قطعاتشون رو عوض کنین. حال حاضر سیستم رها شده ایران از اون ساختار زیربنای انرژیش همین داستانه که به خرج افتاده و ما امکان تعمیرش رو نداریم. راندمان نیروگاه‌های ایران میتونیم بگیم حدود 400 تا این تحقیق توسط گروه ققنوس ایران اسنس انجام شده و ما میتونیم خیلی راحت بگیم که ظرفیت واقعی تولید برق ما نصف چیزیه که جمهوری اسلامی داره الان گزارش میده و این انحصار قدرت هم معنای قدرت سیاسی و هم قدرت برق به معنای کلی باعث شده که ما بین 12 تا 15 هزار مگاوات تفاوت داشته باشیم بین عرضه و تقاضا. یعنی جمهوری اسلامی امکان نداره که بتونه این اختلاف رو حالا جبران بکنه به خاطر اینکه پول کافی رو نداره. یک مورد. دوم مثلا یارانه‌های پنهانیه که وجود داره. ببینید مثالش میشه بگیم بنزینه. نرخ حلی تولیدی بنزین در ایران بین 20 تا 25 هزار تومان، 3 هزار تومان فروخته میشه.
پس دولت داره سوبسید میده. اگه دولت سوبسید بده، از جیب شما نمیره ولی به صورت پنهان از سفره شما میره. اون چیزی که قول داده بودن نفت مجانی خیالی بیش نبود. اگه مستقیم از جیب شما بره، بازم دوباره از سفره شما میره. پس فرقی واقعا نداره. مسئله دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره. جمهوری اسلامی بعد بره که این مشکل حل شه، وگرنه با هیچ سیستمی که مدیریتی درست نداره قابلیت اصلاح در واقع توش وجود نداره، هر چقدر هم نخبگان توش کار بکنن. موضوع بعدی که خیلی اینجا باید بهش دقت کنیم، یک تعریفی در اینجا وجود داره به اسم شدت انرژی. یعنی که شما چقدر انرژی مصرف میکنید که یک کالا تولید بکنید. اصطلاحاً بهش میگن تولید ناخالص ملی. من چقدر انرژی مصرف کنم که یه خودکار درست کنم. شما اگه کاری اصلا به کشورها نداریم، بیایم دیگه قاره‌ای نگاه کنیم، چون وضعیت ایران خیلی خراب‌تر این حرفاست. بیایم مثلا به جهان نگاه بکنیم، مقدار انرژی که داره در جهان مصرف میشه که کالا تولید بشه رو به کاهش. شما همین عدد واسه آسیای جنوبی، اتحادیه اروپا، ترکیه نگاه بکنید، همشون در حال کاهشن. حتی جهان عرب که داشت یک کمی به سمت سعودی پیش میرفت، کنترل شده و به خط صاف تبدیل شده، یک شیب خطی رو در پیش گرفته و ما اینو خیلی میپسندیم. یعنی ما خیلی دوست داریم که یک روند ثابتی باشه، حالا با مقداری شیب رو به کاهش. این نشون میده که من میتونم الان بگم 10 سال بعد آیدی من از نفت اینقدره. میتونم تخمین بزنم، میتونم برنامه ریزی بکنم. خب ایران فقط سعودیه. بدتر اینه که این خط ثابت هم نیست، یعنی افت و خیز داره. این توی سرمایه گذاری و اقتصاد سمه که من نمیدونم اگه امروز N میلیون دلار سرمایه گذاری کردم، فردا قراره واسه N میلیون دلار من چه اتفاقی بیفته و این خیلی نکته مهمیه. حالا یه سیستمی که داریم فرتوت گذشته است، قدیمی، پولم لازم داره، خیلی هم عریض و طویله، کسری بودجه هم داریم. به گفته خود آقای رئیسی 4 روز پیش گفتن من دولت رو تحویل گرفتم با 835 همت کسری. 830 همت یا 1000 میلیارد تومان کسری بودجه خیلی عدد بزرگیه، یعنی به راحتی قابل جبران با این مدیریت ها نیست. و جالبترش اینه که من وقتی که صحبت این رو گوش دادم، این آقا رو گوش دادم، برگشتم من دارم اشتباه میکنم یا ایشون، به خاطر اینکه ایشون مثبت بود. بعد متوجه شدم که اون مقدار منفی بودنش کم شده، ایشون به عنوان رشد ازش تلقی کرد که در واقع این غلطه. در ادامهش من این سری برنامه‌ریزی کردن، گفتن خب ما خب میدونین که پالایشگاه تو ایران، اولین پالایشگاه ایران 1296 در آبادان، بزرگترین پالایشگاه دنیا ساخته شده. دومین پالایشگاه که برمیگرده به کرمانشاه سال 1301 درست شده. این که اصلا من به خودم تلنگره که یک تکنولوژی وارد ایران شده و این بومی سازی نشده تو 101 سال. این واقعا یه همت جمعی میپذیره که ما فرهنگ کارمون، نگرشمون رو به دنیا کم عوض کنیم. اون چیزی که سرمایه گذاری میکنیم وارد میشه، اون رو مال خودمون بکنیم، به دستش بیاریم که به جای اینکه با حلوا گفتن دهن شیرین کنیم و بگیم ما از غرب جداییم و اقتصاد جهانی جداییم و اینها، اون تکنولوژی و آنش رو به دست بیاریم که به معنای واقعی مستقل شیم. به هر حال آقایون اومدن با هم نشستن دور هم که این مازوت رو حلش کنن. گفتن که ما خیلی مازوت میسوزونیم و تولید پالایشگاهمون بالا ببریم، کسری بودجهمون از پالایشگاهی که داریم جبران کنیم. مجموعاً 45 میلیارد دلار تحریزی کردن. قرار بود که تا 2 سال بعدش 200,000 بشکه در روز تولید ایران بالا بره. این 200,000 بشکه شد 30,000 بشکه که معلوم نیست چقدرش مازوته. یعنی ما مازوت هم این رقم‌ها مشخص است که چی داره دقیقاً میاد، چون آماری در ایران به صورت واضح بیرون نمیاد. پس اولین مسئله اینه که ما با اون سیستمی که داریم، ایستگاه‌های برقی که داریم، تولید برقی که داریم، پالایشگاهی که داریم، مخازن گازی که داریم، بتونیم اینا رو به یک ثبات بازسازی بکنیم که به یه ثبات برسیم. چرا ایران بی ثباته حالا اصلا؟ اولیش تحریم دیگه. یعنی این آقایون نتونستن یک دوست تو دنیا پیدا کنن که این دوست بتونه بهش کمک بکنه. یعنی کشورهایی که نزدیکن به جمهوری اسلامی واقعا هیچکدوم آنچنان تکنولوژی ندارن و اگه میخوان چیزی رو وارد کنن با حد اکثر هزینه دارن اون کارو میکنن. مسئله برای تولید ناخالصه. یعنی ما واقعا یک کشوری بودیم که متکیه بر نفوذ اقتصاد ما و چیزای زیادی رو تولید نکردیم که اینا رو بفروشیم. در نتیجه نمیتونیم منبع درآمد دیگه‌ای داشته باشیم که به این صنعت‌های دیگه کمک بکنه. موضوع بعدی مسئله مالی طرح‌هاست. ما هیچ تامین مالی نداریم، ثباتی وجود نداره که بخوایم طرح مالی اصلا بریزیم. فناوری هم خب سال نتونستیم تو هیچ زمینه‌ای. من میتونم بگم یعنی پهبادم که میگم به نظر من شوخی بیش نیست. و وقتی که همه این
فشارهای بیاد به سیستم شما، آلایندگی، مازوت و شما یک فشاری رو به محیط زیست میارین، آبتون کم میشه. برای خنک‌سازی این سیستم‌ها با آب نیاز دارین، در نتیجه مشکل محیط زیستی ایجاد میکنه. یعنی هزینه ها جای دیگه خرج میشه در واقع وقتی بی‌درایتی باشه. مسئله مصرف داخلیه، این یک دروغ محضه که مردم ایران اسرافگران در مصرف. مردم ایران اصلا در زمینه مصرف انرژی اسرافگرا محسوب نمیشن. مشکل اونجاییه که سامسونگ با ارج با هم درست میشه. ما همچنان در ایران کولر آبی پوشالی میبینیم و سامسونگ بزرگترین تولید کننده هواسازها و تهویه هوای دنیا میشه با این اسم و رسم. ما نتونستیم پیشرفت آنچنانی توی مصارف خونگیمون ایجاد بکنیم. موضوع بعدی میزان صادرات با 1 میلیون حدوداً بشکه قاچاق بیفایده است. با تخفیف‌های ویژه و صادرات آنچنانی صورت نخواهد گرفت. مثلا قیمت انرژی که بنزین یک مثالشه، با یارانه‌های پنهان بازار رو مدیریت کردن، بازار آزاد رو از بین میبره. بازار آزاد از بین بره، رقابت از بین میره و میشه این چیزی که امروز هست که 98% سیستم انرژی، زیرساخت انرژی ایران متعلق به دولتیه که مالیات رو میگیره اما پاسخگو نیست. ولی یه چیزی که خیلی نظر منو جلب میکنه که خیلی به نظرم بیانگر اینه، ببینید تو 10 سال گذشته رهبر جمهوری اسلامی اومده گفته که من اقتصاد مقاومتی درست میکنم. هزار تا از این حرفای الکی گفته شده، ولی واقعیت اعداد چی میگه؟ میگه که شما به سال 2008-9 اگه برگردین رکود اقتصادی اتفاق افتاده. رنگ سبز دنیاست، قرمز ایرانه. موقعی که اقتصاد دنیا شکست خورده مقداری یا کلاپس کرده، ایران هم اقتصادش یه ذره افت کرده. شما اگه کووید دوران کرونا رو نگاه کنین سال 2020 همین اتفاق افتاد. یعنی هر وقت که اقتصاد دنیا ضعیف شده همون روند رو ایران هم طی کرده. ولی یه فرق داره، شما بین سال 2010 تا 2019 رو نگاه کنین تو رنگ سبز، خط نسبتا ثابت، دنیا در یک ثباتی جلو میرفته. تو این فاصله ایران تحریم‌های اوباما اومده، اقتصاد خراب شد. یه چند ماهی لغو شده، رفته بالا. دوباره تحریم‌های ترامپ اومده، دوباره افت کرده. این بی‌ثباتی کشنده است واسه یک اقتصاد و اصلا ما نتونستیم یک اقتصادی جدایی از اقتصاد دنیا واسه خودمون درست بکنیم که اینقدر مدعی این صحبت‌ها باشیم. و واقعا تأسف‌باره وقتی آدم نگاه میکنه، چون شما تصور کنید یک فاصله 10 سال است. یعنی یک بچه‌ای که دوم دبستان بوده تو ایران تو این زمان به دیپلم رسیده و آماده وارد شدن به بازار کار بوده. یعنی این نسل سوزی که میگن معنی واقعیش اینجاست. یک میانگین نظر سنجی شده از خبرگان در خصوص عوامل تاثیرگذار بر آینده تامین انرژی در 1420. اولا که از 10، یعنی امتیازات از 0 تا 10، هرچی بیشتر میشه تاثیرگذارتره. تاثیرگذارترینش تشدید تحریم‌هاست، امکان وقوع تقابل نظامی سرمایه‌گذاری خارجی. بعد از اینا تازه سیاست داخل است. یعنی داخل، اتفاقای داخل کمتر تاثیر داره رو قیمت‌ها، رو انرژی. من اگه بودم استعفا میدادم. حداقل کاری که میکردم. از همه ناراحت کننده‌تر ایمنی مباحث مربوط به بهداشت در نظافت و من لیمان و هزینه‌های زیست محیطیه. یعنی هر آن چیزی که با انسان سر و کار داره به صورت مستقیم، هوایی که استشمام میکنیم ما، اونها از نظر این آقایون کمترین تاثیرگذاری داشت. این واقعیت نگرش این آقاست که میگن آقا اینا واسه جون ملت ارزشی قائل نیستن. این واقعا همونان، یعنی تعارف واقعا نداره. مردم چه اهمیتی دارن؟ من اصلا متوجه نمیشم که چجوری هنوز اینا موندن. سرمایه‌گذاری خارجی، خب خود آقایون گفتن بیشترین تاثیر رو سرمایه‌گذاری خارجی داره. پس چرا شما سیاستتون رو به گونه‌ای نمیذارین که بتونین مشکلات خارجی رو کم کنین؟ وقتی میگیم سرمایه‌گذاری خارجی معنی وابستگی نیست. اول اینکه بیشتر شرکت‌های موفق دنیا چند ملیتی شدن. این یه مورد. دومین مسئله اینه که مستقیم سرمایه‌گذاری خارجی الزاما از افراد خارجی نیست، خیلی امکانات از ایرانی‌های خارج از کشور، چه از نظر نیروی انسانی، سواد، پول موجوده که اگه سیستم به حالت عادلیش برگرده این افراد با کمال میل و مطمئنم حاضرن به مملکت خودشون خدمت بکنن. یک نمونه و فقط میارم، مثال قطره. قطر سال 2013 اومد یک فراخوانی داد
و گفتم میخوایم کشورمون LNG شو توسعه بدیم. توازن قوا ایجاد کرد بین شرکت‌ها. شرکت کونیکا، فیلیپس، توتال، آنی ایتالیا همه آورد. سهم شرکت‌ها رو کم کرد ولی اومد تخصص هر کسی رو وارد کشور کرد تو هر چیزی که بهترین بودن. مجموعاً این پروژه تا الان بالای 25 میلیارد دلار سرمایه گذاری کرده تو قطر تو این حدود 20 سال. مسئله بعدی پروژه مروارید شل که 29 میلیارد دلار سرمایه گذاری شده که تمام میشه بگیم فرایندهای محصولات گازی ازش تولید میشه. همین پروژه امکان این رو به قطر داد که خط هوایی درست بکنه که به امارات رقابت بکنه، چون سوخت هواپیما هم میتونه تولید بکنه همزمان. علیرغم اینها تونست کود شیمیایی هم تولید کنه. یعنی شما به زودی میبینین که مثل عربستان که شروع کرده به توی صحرا شروع کرده به ساختن مزرعه و چیزهایی که نیاز به خاک و کود داره، قطر هم به مرور به اون سمت میره چون مجبور شنش رو کنترل بکنه تا حدی. اخیراً این همین امسال اتفاق افتاده، با اکسان موبیل آمریکا صحبت شده، قراردادی بستن که مجموع LNG تولید کل کشور LNG تا سال 2029 که میشه 5 سال، یعنی افق کوتاه مدت کاملا قابل پیش بینیه، به 40% دنیا برسن. 21% کل بازار هیلیوم دنیا هم دست قطره. دیگه بقیه‌شو من اسم نمیبرم که چقدر یک کشوری با جمعیت خیلی کم، خیلی هم محبوب کشورهای غربی نیست، اما تونسته با ذکاوت، هوشمندی، سیاست درست، مدیریت درست بتونه خیلی از شرکت‌ها رو با خودش همراه بکنه. چجوری ثبات ایجاد میشه؟ حالا ما این بی‌ثباتی باید بره که به تثبیت برسیم، بتونیم آینده رو ببینیم. اولیش جمهوری اسلامی باید بره. هیچ راهی جز این که جمهوری اسلامی بره واقعا وجود نداره. یعنی جواب خیلی ساده است. اولین قدم اینه که جمهوری اسلامی باید بره. مسئله بعدی مدیریته که البته جمهوری اسلامی بریم هر سیستمی باشه به مدیریت درست نیاز داره. مسئله تجارت با ممالک مختلف قاعدتا ما نمیتونیم یک کشور ایزوله‌ای درست بکنیم و فکر کنیم فرای دنیاییم ولی هزینه‌های چند برابری پرداخت بکنیم. مسئله‌ای که ثبات ایجاد میکنه اولویت قرار دادن منافع و رفاه ملته. ببینید وقتی که یک ملتی، من کارگر، ببینم که کارفرمای من با من رو راست، صادقه، این تعهد ایجاد میکنه. وقتی من تعهد کاری داشته باشم کارمو به نحو احسن انجام میدم و وقتی نگرانی سفرم دیگه نباشم، اون 8 ساعتی که بیرون خونه دارم کار میکنم و دیگه دارم یه جورایی لذت میبرم از زندگی و یه قسمت دیگه از زندگی میشه که تو ایرانی از بین رفته. موضوع بعدی بهره‌گیری از نیروهای انسانیه. من مدرسه تیزهوشان بودم ایران، البرز موقع من خیلی دیگه چیز نبود، یه مدرسه دیگه معروف شده بود. من میتونم به قطع بگم که ما در دوران راهنمایی 50 نفر بودیم، در دوران دبیرستان 70 نفر. فکر میکنم از 70 نفر ما 60 نفر ما الان در خارج از کشوریم و اون 10 نفری هم که هستن دارن میان یعنی دیر و زود داره، سوخت و سوز نداره واقعا. مسئله بعدی ایجاد بازار آزاد و شرایط برابر رقابتیه، چه داخلی ها چه خارجی ها. و مسئله آخر شفافیت سیستم و تبعیض نداشتن تو این سیستم. وقتی میگیم شفافیت الزاما مسئله سیاسی نیست. ببینید شما یه سری آمار دارین، یه سری عدد رقم دارین، حالا شما این مسئله وقتی امنیتی میکنین، اون بدنه محقق شما، مهندس شما به این اعداد و رقم دسترسی ندارن. درنچه به اینا فکر نمیکنن که مشکل جامعه این سیستم صنعت انرژی من کجاست که دنبالش کنن، راهکار بدن، برنامه بریزن. یک سری آدم دور هم جمع شدن، با هم تصمیم میگن امروز این کارو بکنن، فردا یه کار دیگه بکنن. به هر حال اگه ما این کشور رو برگردونیم به خودمون، اون چیزی که تا الان داشتیم و بیایم تا اون چیزی که توش مثل نفت و گاز که به وفور تو کشورمون وجود داره استفاده بکنیم، به یک تثبیت برسه، یک درآمد مشخصی برای ما داشته باشه، بعد از ما میتونیم بیایم به آینده نوسازی و توسعه مملکتمون فکر بکنیم. مثل کشورهایی که بیشتر میشه بگیم آمریکای شمالی و اروپای غربی. واسه که این مسئله یکم نگاه کنیم، کره جنوبی رو من خیلی دوست دارم تو این مسئله. انرژی مصرفی به ازای هر فرد در کره جنوبی اولا از ایران بیشتره. کره جنوبی فکر کنم حدود 55 میلیون جمعیتشه، ایران 85 میلیون جمعیته، عربستان سعودی و اینجا داریم ترکیه هم حدود 75 میلیون جمعیت داره. خب انرژی مصرفی ترکیه از ما کمتره یه مقدار، ولی کره بالاتره. این چی میگه؟ میگه که این داره انرژی بالاخره جای مصرف میشه. کجا داره میشه؟ صنعت. داره تولید ناخالص ملی میکنه، داره
قطعات، محصولات، انواع اقسام چیزها داره تولید میکنه. خب عربستان هم که دیگه همه میدونین کجا میره. اما چیزی که جالبه برقه تو این انرژی. ما وقتی به ایران و ترکیه نگاه میکنیم می‌بینیم میزان تولید برق ایران و ترکیه که اصلا ذخایر آنچنانی نداره، به تازگی ذخیره یکی از میادین بزرگ گازشو باز کرده یکیه. این با برنامه‌ریزی درست 10 ساله است به جز آب، ولی در 10 سال گذشته انرژی خورشیدیه. دولت پشتیبانی میکنه از صنعت توریست و بقیه جاها، پولایی که در آورده و میاد یه سری برنامه‌های دولتی میذاره و بعد باعث میشه که برق ایران با اولین ذخایر مجموعه نفت و گاز مساوی بشه تولید برقش با کشور ترکیه. و ببینید که ما چقدر فاصله داریم با یه کشوری مثل کره جنوبی تو تولید برق با 20 میلیون 30 میلیون جمعیت کمتر از ما. پس مردم ایران واقعا مصرفگرا نیستن، مشکل جای دیگه است. گروه ققنوس ایران سنس خیلی از متخصصین مختلف کنار هم قرار میگیرن بعضی وقتا ببینن که این سیستمو چیکار میشه کرد. طرح‌های مختلف اقتصادی میریزن، طرح‌های توسعه‌ای میریزن. ما باید برنامه داشته باشیم. به قطع ما داریم به سمت جایی میریم که برنامه‌های مشخصی وجود داره که دقیقاً اگر اون چیزی که در ایران تقریبا چه اتفاقی میفته. ایران به راحتی میتونه 73 بیلیون دلار درآمد داشته باشه. دلیلش هم خیلی ساده است. ببینید ما یه کشوری داریم مثل پاکستان. قیمت برق تو پاکستان حدود 11 سنته. تو ایران امکان تولید برق حدود 5 سنت وجود داره. خب پاکستان میتونیم بفروشیم. ترکیه رو داریم. عراق مشکلات خاص خودش داره. عربستان خیلی جالبه. عربستان به نفتش شناخته شده است. نفت زیادی داره ولی گاز نداره. و چون شن و ماسه هم زیاد داره، سولار، خورشیدی و بادی هم مشکلات در واقع هزینه تعمیرات بالایی و نگهداری خیلی بالایی داره. در نتیجه مثلا شما خیلی از جاهای عربستان حتی بین 13 تا 17 سنت قیمت برق رو داریم. حالا بماند کشورهای دورتری مثل هند هست و یعنی ما توی مسئله برق به یک صادرکننده بزرگ در منطقه میتونیم تبدیل شیم بدون شک. 400 تا تولیدی داریم، ایستگاه داریم، همه چیزو داریم، فقط مدیریتش رو نداریم. چی نیاز داریم تو این دوران نوسازی؟ انگلیسیش میشه diversification. سعی کردم این معنی معادل فارسی خوب واسش پیدا کنم، میشه تنوع بخشی توسعه انرژی. اینکه ما بتونیم از همه پتانسیل خودمون تو ایران استفاده بکنیم. ظرفیت پالایشگاه ایران اگه نگاه بکنیم، ایران یکی از کمترینا داره در حال حاضر. با این همه نفتی که داره هیچ تولید پالایشگاه آنچنانی نداره. یعنی اول آمریکا، بعد چین، بعد روسیه است، بعد کره جنوبیه. کره جنوبی که نفت نداره، محصولات نفتی بیشتری از ایران که این همه مخازن داره تولید میکنه. یعنی واقعا ما بلد نیستیم از چیزی که داریم مثلا چجوری استفاده کنیم. خب ژاپن هم که از ما بیشتر، از ژاپن هم فکر نکنم دایناسوری توش مرده باشه، در اینجا خیلی نفتی نداره و من موندم واقعا این آقایان چیکار میکنن با این همه ذخیره‌ای که ما داریم اینجا. 2.2 کل بازار محصولات پالایشگاه مربوط به ایرانه. ظرف زیر 10 سال ما میتونیم به راحتی اینو به 5% برسونیم. به راحتی، یعنی هم علمش رو داریم، هم پولش هست، همه چیزش هست، فقط حضور چند نفر تو ایران اضافیه. وقتی به باد و خورشید نگاه میکنیم، سمت فارس در واقع رشته کوه زاگرس به سمت جنوب، یعنی شما فارس رو دارین، استان مرکزی ارتفاعات زنجان رو دارین تا حدی، کوکیلو، بوراحمد، اینها واسه انرژی خورشیدی عالیه. هرچی بنفش‌تره بهتره، یعنی اونجا بیشتر توان داره واسه تولید. مناطق مرکزی ما اخصاً برای خورشیدی عالیه. سمت چپ تصویر من انرژی بادیه که شما نگاه کنید مرز پاکستان افغانستان بیشترین سطح داره از نظر سرعت باد که خیلی مناسبن. خب پس ما اونجا میتونیم بازار پاکستان، افغانستان و ترکمنستان واسه تولید برق و فروش برق داشته باشیم. نکته بعدی که وجود داره ارتفاعات البرز، رشته البرز و زاگرس امکان مثل منجیل رودباری که از گذشته استفاده شده امکان باد رو دارن که اینها میتونن به مناطق متمرکزتر جمعیتی مثل شهرهای مثل تهران، شمال، بقیه جاها به عنوان مازاد تولید و کمک به محیط زیست و خیلی چیزا دلایل دیگه کمک بکنن و از انرژی بادی تو اون مناطق هم به راحتی میتونیم استفاده کنیم. خلاصه این مسئله چشم انداز زمین گرمایی هم بگم بعد برم سر خلاصه هم. یه چیزی که الان تو اینجا خیلی دارن، یکی از راههایی که از چاهای نفت استفاده میکنن وقتی که دیگه سوددهی نیست، یه مقدار دیگه اینو دریل میکنن میرن پایینتر و یک گرمای زمین رو بالا میارن که از همین گرمای زمین تولید برق هم میشه.
خیلی نوعه، ولی تا 10-15 سال آینده توی کشورهایی که مناطقی که نفتخیزن، مخصوصا تگزاس، ایالتایی مثل اونجاها، کشورهای مثل اونجا، این تکنولوژی می‌بینید. 8.8% خاک ایران، زمین ایران مساعده واسه این تکنولوژی و جالب‌تر اینه که سبلان یکی از بهترین جاهاست که میتونیم اینو استفاده کنیم. شمال غرب ایران هم سرده، گرمایشش به درد میخوره، هم تولید برقی میتونه بکنه که با آذربایجان، ارمنستان، قزاقستان، گرجستان تا اونجا ما میتونیم انتقال برق رو به راحتی داشته باشیم. البته توی سمت طبس، فردوس و اون شرق ایران هم دومین جایی که خوبه. خیلی جالبه، ما شرقمون بادو داریم، جنوب و غربمون، جنوب و غرب کشور نفتو داریم، پالایشگاه‌ها داریم، شمال غربمون زمین گرمایی رو داریم. به صورت غیر متمرکز میتونیم از صنایع دیگه هم استفاده بکنیم. 4 گوشه ما امکان داره که از انرژی پول دراره. یعنی کشوری هستیم که کوریدور انرژی. شما فکر کنین یه سری محصولات تولید میکنین، خب سوخت هواپیما هم تولید میکنین دیگه وقتی همه این سیستم رو به کار میگیرین. در نتیجه امکان نداره قطر و دبی بتونن با شما رقابت کنن، چون وسعت کشور شما، تعداد پایگاه‌ها و فرودگاهایی که میتونید بسازین قابل مقایسه با دبی ترکیه نخواهد بود. شما خیلی فضای بیشتری دارین که اینو پخش کنید. به اضافه همین کوریدور انتقال مواده، یعنی شما یه سری موادی رو تولید میکنین، خب همین ترانزیتی که ایجاد میشه اینها باعث میشه شما بتونید بفروشین. یعنی ما رو گنج نشستیم به واقع. فقط مسئله اینه که ما متوجه شیم که من البته از خارج دارم میگم باید انقلاب کنیم هر چه زودتر. آره دیگه، من فکرم رو منبرم الان. ببخشید که این به انگلیسیه، متاسفانه معادل فارسی اینها ما همچنان چون بومی نشدن این تکنولوژی‌ها معادل فارسی خوبی ندارن. قیمت حداقلی، حداکثری، سرمایه‌گذاری اولیه، تنخواه، مقدار آلایندگی که دارن محاسبه شده به نسبت ایران در چندین سناریوی مختلف. این یک نمونه کوچیکشه از کارهایی که میشه تو ایران کرد. خیلی بیشتر از اون که فکر کنین آدم‌های دلسوزی هستن که روی ایران کار میکنن و فقط این گره آخر اگه باز شه مطمئنا کمک میکنن. خلاصه صحبت من، عدم ثبات، مدیریت ضعیف، تصمیمات سیاسی غلط موجب شده که ایران قدرت و جایگاه خودش رو در این صنعت از دست بده و به طور کلی منزوی بشه. حالا نه فقط این صنعت، ولی کار من انرژی هست. مسئله دوم منابع انسانی جوان ماست که مثل این گازی که در پارس جنوبی میسوزه داره میسوزه. این یک واقعیت محضه و من فکر میکنم همه باید به این خیلی عمیقاً فکر کنیم، به خودمون و به نسل بعد خودمون و بچهای خودمون. مسئله بعدی اینه که 4 گوشه ایران امکان استفاده از انرژی رو داره. ایران به قوه میتونه صادرکننده عظیم انرژی دنیا باشه. هیچ کشوری در نزدیکی ما این توان و قدرت رو نداره. حتی کشوری مثل آلمان که 45% گازش از روسیه میاد، خودش از خودش مخزن معادن انرژی آنچنانی نداره. در نتیجه ایران خیلی نقش بزرگتری از اون چیزی که فکر می‌کنیم میتونه به عهده بگیره. نهایتاً این مجموع صحبت خیلی از کارشناساست و به این عمیقاً اعتقاد دارن که ایران بدون جمهوری اسلامی در 10 سال به شرایط ثبات میرسه و 10 سال غلو نیست، واقعیت که امکان پذیره. فقط و فقط و فقط، البته من بازم بگم از خارج میگم، ما نیاز داریم که جمهوری اسلامی بره که این به واقعیت بکنه. زمان این رسیده برگردیم به حضاری که در سالن حضور دارن. خواهش میکنم که سوالتون رو بفرمایید. خیلی ممنون. من شهریار اعتمادی تاجبخش هستم، پژوهشگر نرم افزاری تلسکوپ رادیویی SKA در دانشگاه آکسفورد. شما اشاره کردین به بحث محیط زیست و اشاره هم داشتین به موضوع مازوت. من برام یه مقدار کنجکاو بودم که ببینم که به لحاظ ملموس اگر در واقع مثلا 80% منابع انرژی ایران در آینده به سمت تجدیدپذیر بره، مثلا 80%ش از باد و خورشید تامین بشه، چه تأثیرات ملموسی توی وضعیت محیط زیست ایران داره؟ این رو اگر بفرمایید ممنون میشم. من فکر می‌کنم این سوالو بعد کاوه مدنی بپرسین چون تخصص من انرژی نه محیط زیسته. من نمیدونم 80% چرا باید نو بشه. اون چیزی که ما در چنته داریم رو برای دوران بازسازی و ثبات نیاز داریم تا برسیم به آینده نگری آنچنانی. یعنی
از اون چیزی که داریم باید استفاده بکنیم و الزاما ما در آلمان زندگی نمی‌کنیم کم بوده انرژی داشته باشیم. در نتیجه اقتضای امنیت و مملکت میطلبه که فعلا ما از این بهره‌وری حداکثری بگیریم. ولی درباره محیط زیست لایف سایکل اسسمنت خیلی مطالعات زیادی در این باره شده. خب شما کوبالت رو یا خیلی از فلزات رو باید استخراج بکنید از معادن در آفریقا. شاید تو کشور من آلاینده نشه ولی یک کشور دیگه آلاینده میکنه وقتی اون اتفاقا میفته. به این راحتی نمیشه جواب این سوال‌ها رو داد. اما اتفاق بزرگتری که تو ایران باید بیفته اینه که شهرها در ایران بزرگ شدن، واقعیت اینه، و خیلی از این تولیدی‌های ما در حاشیه شهر قرار گرفتن و وزش باد و بقیه چیزها باعث شده که اینها به داخل شهر بیان. ما به محض اینکه به ثبات برسیم باید اول خصوصی سازی رو مد نظر داشته باشیم و با توجه اون بتونیم با یک دوراندیشی خاصی که به نظر من شاه پهلوی خیلی اصطلاح انگلیسیش فیوچریستیک بود، آینده نگر بود، با یک آینده نگر مثلا امام خیلی فاصله داره با تهران، ولی الان خیلی ملموسه که چرا بعد اینقدر فاصله داشت. یه برنامه‌ریزی جدیدتری به روزتری بکنیم نسبت به کلیت زیربنای ساختاری که داریم. من یه مثال به شما بزنم. سال 2010 یه پره بادی که مثلا 0.2 بین حدود نیم مگاوات برق تولید میکرد با مثلا طول 30 متر 40 متر، الان اون شده نزدیک 110 متر و میتونه 8 مگاوات برق تولید کنه. دونین اینها خب خیلی به آلایندگی کمک میکنه، به خاطر اینکه شما سیستمتون کوچکتر میشه، درسته بزرگتر میشه ولی میتونه تولید برق بیشتری داشته باشه، درنچه فلز کمتری مثلا مصرف شده میتونه و در نتیجه خب قسمتی به محیط زیست کمک کرده باشه. ولی جواب سوال شما اصلا چون محیط زیست به فیلد من خیلی مربوط نیست. سپاسگزارم از شما. یک سوال دیگر رو هم میگیریم از شما. من یه جواب شما بدم. ببخشید من بیشتر مثالی بدم. من این کشور آمریکا ایالت مثلا تگزاس اومد یه قانونی گذاشت، گفتش که اون موقع 10 تا 16% از زغال سنگ می اومد. خب گفت میخوام محیط زیست رو درست کنم. من یه اکتی گذاشت به اسم کلین ایر اکت. خب اومد گفتش که شما اگه بیای مثلا سوخت زغال سنگ رو تبدیل به گاز بکنی، به ازای هر یک تونی که دی اکسید کربن رو کم میکنی در مملکت $25.46 تخفیف مالیاتی میگیری. میدونین؟ یعنی یک سری راهکار، اولا اینا تو دنیا انجام شده ولی هر کسی به اقتضای کشور خودش باید بیاد این رو به اجرا بذاره با توجه به شرایط. ولی اینا خیلی کارهای ساده تریه. یعنی میدونین مشکل رفتن جمهوری اسلامی، من بازم بگم بقیه اینا واقعا حل شدنی. یعنی ما به اندازه کافی متخصص و دانشمند داریم که بتونن اون کاری که باید واقعا برای منفعت جمع باشه صورت بگیره و این معافیت مالیاتی یکی از نمونه‌هایی که تو غرب انجام شده و موفق بوده. فعلا جواب هر پرسشی ظاهرا اینه که جمهوری اسلامی باید بره. بله. سلام به همگی. من آرش شارخی ام، کارشناس حقوقی قرارداد نفتی. با توتال کار کردم قرارداد پارس جنوبی، بعد شلومبرژ. قبل از اینکه از ایران بیام بیرون، من اخیراً از ایران اومدم بیرون. شما هر سه تقریباً تکنوکراتین دیگه، فنی هستین. من از حضور شاهزاده که یه خورده سیاسی ترن سوء استفاده می‌کنم، یه سوالی خورده سیاسی می‌پرسم. جمهوری اسلامی اصولا همه ما شاید میدونیم اصولا این داعشه، یعنی فقط یه خورده روتوش شده است، یعنی یه مافیای نفتیه که چنبره زده روی منابع مملکت و در جهت منافع خودش استفاده میکنه. یه سری طبیعتاً یک بازاری به وجود میاد، همونجوری که آقای لاکانی توضیح دادن، که از این وضع موجود نفت میبرن که خب کارشون نمیتونیم بکنیم، ولی یه بدنه کارشناسی داره که توی این شرکت‌های دولتی که تصدیگری میکنن تو بازار انرژی دارن کار میکنن. از نظر شما چطور میشه اون بدنه فنی رو راضی کرد که این پشتوانه بوروکراتیک جمهوری اسلامی رو خالی کنن؟ چون شاید یکی از اون گلوگاهایی که میشه جمهوری اسلامی رو زمین زد، مثلا ایده اصلی پشت تحریم‌های زمانی همین بوده دیگه، که این مافیاهای کوچیک کوچیک نفتی، بنیاد خاتم الانبیا، بنیاد تعاون، ستاد جای فرمان امام، نتونن نفت بفروشن، دستشون از منابع کوتاه بشه. ولی خب جمهوری اسلامی این بارو داده به مردم، فشار انداخته به دوش مردم و اون بدن فنی هم همچنان دارن کار میکنن دیگه، همین برنامه‌ها رو میریزن و ترمیز. اونا رو چطور میشه راضی کرد که دوستان شما اکثرا که تو ایران هم دارن من که این نه کارمندای شرکتان دیگه، کارمندای فنی شرکتان، منظورم همکاران شما، کارمندای فنی ان دارن این ساختار عریض و طویل بوروکراتیک رو ساپورت میکنن. چطور میشه راضیشون کرد که بیان بیرون؟
من فکر کنم شاهزاده بهتر از من جواب بده به این سوال. شما میخواین اول شروع کنیم، بعد از انرژیش شروع کنم. قسمت سیاسیش شما میخوایم به عهده بگیریم. باشه، پس ببین اولا زندگی خرج داره و الزاما بدنه، من بگم من هیچ ارتباطی با بدنه مهندسی جامعه ایران ندارم، خب، و اعتقاد دارم که ما باید همه با هم تحصن کنیم، یعنی اعتصاب کنیم سر کار نریم، یک ما نخوریم ولی اینا برن. خب این نظر شخصی منه، حالا درست و غلطش رو کاری ندارم. اون چیزی که واقعیت اینه که زندگی خرج داره و انسان‌ها بچه دارن، زندگی دارن، نمیشه توقع داشت که مثلا میترسن دیگه. یعنی مشکل اساسی ما، حالا با همه میگن خستم، من میگم بیشتر ما میترسیم از خستگی، هم یکی از دلایله. من فکر میکنم که مشکل یعنی درآمد نفتی ما اینقدر کمه و اینقدر هزینه ها بالا رفته که این آب‌باریکه جمهوری اسلامی به شکل الان نمیتونه بلند مدت براشون کار بکنه اصلا. هر چیزی، هر قطعه یک عمر مفید داره. قطعات چینی ثابت کردن که عمرشون پایینه و چون انتقال تکنولوژی دیگه از سال حدوداً 2006 که شل خارج شده به ایران صورت نگرفته، ما امکان تعمیرات آنچنانی نداریم، داشت تعویض قطعات رو داریم و تا ابد نمیشه خرج کرد. این یه نوع فروپاشیه، فقط مسئله زمانه و ما دنبال اینیم که زودتر این اتفاق قطعاً بیفته. سپاس از شما. اشاره کردین شاهزاده رضا پهلوی به پرسش ایشون پاسخ بدن. من فکر کنم بیشتر به ایشون خودشون از شما یک پرسش دارن. خواهش میکنم. البته از هر سه دوستانی که در پنل هستید و شاید این مسئله یه مقداری مربوط میشه به اون جنبه فرهنگسازی و توجهی که از نظر زیست محیطی داریم. نمیدونم تا چه اندازه این مسئله در جهان به اصطلاح پیشرفته و اول مطرح است تا کشورهایی که شاید بیشتر چالش به این موضوع داشته باشن با جمعیت خیلی زیاد، کشورهای مثل هند یا چین. ولی اگه لطف کنید دوستان مقدار راجع به این کاربن کردیت اگه صحبت بکنیم و این رو بیشتر توضیح بدیم، شاید یکی از فاکتورهایی است که میتونه اون به همون اندازه که ریسایکلینگ و الان مثلا بچه‌های ما از نظر زیست محیطی خیلی رعایت میکنن، فرهنگ ما نبوده اصلا، ولی در این مورد آیا این یکی از فاکتورهایی که کمک میکنه که نه فقط متکی بشیم به متخصصین یا کارشناسان یا کارآمدان، بلکه اصلا اجتماع به طور کلی بهتر درک بکنه؟ اینو اگه لطفاً دوستان از توضیح بدین ممنون میشم. شما شروع کنید ما مثال میزنم. توی آمریکا دو نوع تخفیف برای کاهش کربن وجود داره. اولا که یه پروژه مثال بزنم از عربستان الان اومده یکی از کارهایی که مثلا شما یه خودرو دارین، 30% از خودرو شما پلاستیکه. اومده میگه خب من میام این پروسه های شیمیایی که دارم، مواد اولیه که تولید میکنم، کربنش رو جدا میکنم، برمیگردونم تو سیستم استفاده میکنم، مثلا همون کاربن فایبری که الان ماده فنسی محسوب میشه حسابی، یعنی تجملاتی تو ماشین، ولی خب اینا میگن که ما میایم کیفیتش رو در حد اون نگه داریم، از کربن استفاده میکنیم، خودمون رو آلندگیمون رو پایین میاریم و کیفیت محصولمون چون بالاست بازارمون رو بزرگتر میکنیم تو دنیا. این یه مثال تو. ولی در خود کاربن کردیتس یا کاربن تکسیشن توی آمریکا به طور مثال دو نوع قانونه. بعضی ایالت‌ها هر دوی اینو دارن، این دو تا چیز جدان، یعنی کاربن کردیتس رو داریم، کاربن تکسیشن هم داریم. بعضی ایالت‌ها مثل کالیفرنیا هر دو تای اینو دارن. ایالتی مثل تگزاس فقط تکسیشنش رو داره، کاربن کردیتس رو نداره. یه قانونی درست کرده به اسم Q45، زیر مجموعه این اومده یه سری قانون دیگه گذاشته Q45VZ ادامه داره. یک سری اروپا هم، اتحادیه اروپا هم یه سری چیزای مشابه داره. مثلا یکی از قوانینی که به زودی توی اتحادیه اروپا احتمالاً تصویب میشه اینه که میگه که اگه شما اومده 3 تا ترشولد، 3 تا دامنه گذاشته، میگه اگه شما تا اینقدر تولید کردین که خیلی عالی، اگه کاهش دادین اینقدر بهتون تخفیف مالیاتی میدیم. در یک بازه دیگه میگه که شما یک جریمه ای رو در واقع میدین، از یه حدی بیشتر اجازه صادرات دیگه ندارین به اتحادیه اروپا. توی آمریکا اینجوری نیست، میگه که شما به ازای هر تونی که کم میکنین مثلا $25 میگیرین، از یه جایی بیشتر اگه عبور بکنین اینقدر پنالتی میدین و در کنارش اومده واسه صنایع مختلف هم در نظر گرفته. مثلا توی سولار توی آمریکا به شما مثلا تسلا میگه که شما اگه بیاین ماشین منو بخرین، بیاین سولار پنل بگیرین، من واسه ماشینتون رایگان
این جعبه شارژش رو میدم که باعث میشه کربن مثلا کم شه. برنامه‌های خیلی فراوانی ریختن که بشه مدیریت بشه سولار سیستماشون رو بهشون اینسنتیوز میکنن. برنامه‌های خیلی تشویق مالیاتی مختلفی وجود داره. در زمینه هیدروژن برای خودش یه سری قوانین خاص خودش رو گذاشتن، گفتن اگه از آب تولید بشه و باعث کاهش کربن بشه اینقدر مالیات به شما برمیگرده، اگه از گاز طبیعی درست بکنین اینقدر میشه. خوبی که وجود داره اصطلاحاً بهش میگن GHG book، یک پروتکلی در دنیا نوشته شده به اسم Greenhouse Gas Emissions که دامنه تولید کربن رو به 3 دسته تقسیم میکنه: اسکوپ 1، اسکوپ 2، اسکوپ 3. توی اسکوپ 1 درباره این توضیح میده که شما چقدر کربن درست میکنین در اون ایستگاه تولید برقتون، در اون پالایشگاهی که شما دارین. اسکوپ توش میگه که ماشین هایی که شما مثلا شرکتی دارین، یک پالایشگاهی دارین، این ماشین هایی که شما در خدمت میگیرین واسه توزیع، واسه رسوندن کارمندا، سفرهای تفریحی کارمندا، هر آن چیزی که مربوط به اون شرکته میره تو اسکوپ 3. و یه اسکوپ سومی داره که قانون نشده تو آمریکا ولی تو اروپا قانون شده، اینه که هر اتفاقی، هر تولید کربنی که به شما ربط داره ولی غیر مستقیمه، یعنی ماشین مال شما نیست ولی ممکنه اومده باشه دنبال شما از فرودگاه واسه من آورده باشه، به طور مثال چیزهایی که به صورت غیر مستقیم. تمام اینها بر اساس یک ضریب و فاکتوری حساب میکنن، میگن که این مجموع تولید دیوکسید کربن شما اینقدره، بر اساس اون وارد اون دامنه ها میشه، یا تخفیف مالیاتی بهتون تعلق میگیره یا جریمه مالیاتی. یه فالوآپ هم در این مورد دارم و اونم این که اگه به عنوان کردیت هست، قابل ترانسفر هست یا قابل داد و ستد هستش، اونم یه مقدار توضیح بدین. اونا که خیلی فوتپرینتشون بالاست چجوری تو از این کردیت اینو یه مقدار. این در اروپا است، در آمریکا نیست. یه سری شرکت هستن که شما لایسنسی میکنن در واقع که مثلا شما گرین هستین یا نیستین. این کربن رو یه جای سفته بازیه، به قول ایرونی بازی‌ها، میتونین شما خرید و فروش کنین. یعنی من بیام بگم من اکسان اینقدر این ماه مازاد تولید کربن دارم، یک شرکتی که فقط تو کار تولید سولاره که هیچ صفر نتش، من میتونم بیام این مازادمو به اونها بفروشم به ازای پولی و اون کردیتشون رو بگیرم و اون تخفیف اون جریمه مالیاتی، هیچ وقت تخفیف مالیاتی نشه بیشتر، اون جریمه‌مو یا کم کنم یا از بین ببرم. این خودش یه تجارت نوعیه که داره شکل میگیره. خیلی ممنون، سپاسگزارم از شما. با سپاس از مهمانان متخصص برای ارزیابی‌هاشون از ظرفیت‌های واقعی آینده ایران در حوزه انرژی. اجازه بدین اما این قسمت رو با نموداری پایان بدیم که جایگاه فعلی ایران رو به لحاظ درآمد سرانه و شاخص رفاه مردم در بین کشورهای دنیا با منابع غنی نفت و گاز نشون میده. همونطور که میبینید کشورها از لحاظ ثروت و رفاه مالی در 3 دسته قرار میگیرند. در صدر جدول کشورهایی مثل نروژ و قطر قرار دارند. رده دوم کشورهای ثروتمند امارات، کویت، عربستان سعودی و کانادا هستند، اما ایران تحت جمهوری اسلامی متاسفانه در قعر این جدول و در کنار کشورهایی مثل نیجریه، عراق، لیبی و حتی ونزوئلا قرار میگیره. و این در حالیه که پیش از انقلاب اسلامی صدرنشینی ایران در جدول توسعه اقتصادی و اجتماعی جهان غیر قابل انکاره. بگذارید بریم خدمت مهمون ویژه برنامه‌مون و دیدگاه ایشون رو راجع به راه بازگشت به بزرگراه توسعه جویا بشیم. شاهزاده رضا. قبل از اینکه به این نکته که گفتید بپردازم، خب در اصل ما 2 تا نگاه میتونیم داشته باشیم، نکات منفی و نکات مثبت. در بخش منفیش که خیلی مربوط میشه به اینکه چرا امید به آینده تقریبا نیست و یا اعتماد به آینده بهتر نیست، به چه دلیلی به اینجا رسیدیم. دوستان به عناوین مختلف اشاره کردن به عدم مدیریت، مسئله نظام مافیایی که مسلماً درش تمام این مشکلات مختلف فساد و چیزهای دیگه پیش میاد و طبیعتاً پتانسیل واقعی و مملکت به جا نمیرسه.
نخبگان فرار میکنن، مغزها فرار میکنن و بیخود نیست که در این موقعیت قرار گرفتیم. 2 تا چیز به نظر من کاملا مشهوده که بایستی پیش شرط باشه برای که برگردیم به جهت مثبت. یه مقداریش جنبه‌های باز برمیگردن به اون نکته فرهنگی که میگفتم و باورهایی که داریم. ما عادت داریم با جمله ای کاش شروع بکنیم، یعنی انگار در حالت پسیو به قضایا نگاه میکنیم تا اینکه به شکل پرواکتیو نسبت به قضایا نگاه بکنیم. یعنی اون انگیزه، اون باور در توانمندی، این پتانسیل هم فقط یک فضای واقعی سیاسی و دارا بودن حکومت و دولت ملی فراهم میشه. یعنی میخوام بگم این قسمت منفی رو ما بذاریم کنار، بریم در بعد مثبتش که پیش شرط این هستش که اون وقت بتونیم از بهترین قابلیت هامون در تمام زمینه ها استفاده بهینه بکنیم. اون موقع است که فراهم میشه. پس در این که آیا آینده میتونه بهتر بشه شکی نیست، ولی تردید چرا؟ تردید زمانی است که یه مقدار باسی لمس کنن این پتانسیل. همین که امروز به عنوان یک نمودار کوچکی از این که ما کمبود منابع رو نداریم در کشورمون، کمبود تخصص رو نداریم، دسترسی و آگاهی از تکنولوژی‌های موجود داریم، برنامه‌های اثبات شده که در جاهای دیگر که مشابه ایران هستش جواب داده و خیلی سادگی میتونیم این رو تقلید بکنیم و در کشور خودمون در واقع اجرا بکنیم. و در واقع میخوام بگم که 2 فاکتور این که چقدر زمان برامون مونده از لحاظ زمان از دست رفته، opportunity cost در اصل، و اینکه چقدر این transitional phase، یعنی گذار از آنچه که داریم به انرژی های فرض کنید بعدی خورشیدی که صحبتشو کردیم، این واقعا مستلزم این تنها نیست که یک دولتی که میتونه برنامه‌ریزی درست انجام بده باشه یا فقط اتکا بکنیم به متخصصیم. بعضی نمونه ها رو در این پرزنتیشن ها دیدیم که چگونه هر شهروندی در حد خودش و در منزل خودش بتونه یه سری کارها انجام بده. پس بنابراین من فکر کنم آگاهی رسانی و آموزش یکی از ابزار کلیدی برای رسیدن به اونجاست. این اطلاع رسانی واقعا مهمه، چون وقتی که هم‌میهنانمون تمام این اجزا رو درست بفهمن، درست بهشون توضیح داده بشه، ضمانتی داشته باشن در اینکه به شکل شفاف، برای که این آبروریزی ایران نصف بیشترش عدم شفافیت دیگه و اعتماد سازی رو در واقع از اینجا باید شروع بکنیم، از شفافیت و شفاف سازی شروع میشه. تمام اینا رو شاید قبلا بارها بحث شده، من از دید سیاسیش که به قضیه نگاه میکنم خب قطعا باید اون پیش شرطا باشه. ولی وقتی که چند سال پیش به فکر راه اندازی سازمان ققنوس بودم، دقیقاً به همین دلیل بود که یه سری افراد خارج از سیاست و نمیدونم رقابت‌های حزبی و ایدئولوژی از یک دید صرفاً علمی تخصصی ببینن که ایران ما در 50 سال آینده حداقل با چه نوع چالش‌هایی روبرو خواهد بود و شروع بکنن به اینکه راجع به این پروژه ها فکر بکنن، طراحی بکنن. چرا که همیشه من باورمند بودم که ما هرچه بیشتر پیش بینی بکنیم، یه زمانی رو که ممکنه بیشتر از دست بدیم تا به اونجا برسیم و یک جوری پس گرفتیم و آماده انجامش به محضی که شرایط فراهم شد هستیم. بنابراین یکی از خاصیت این زحمات که دوستان میکشن و حتما صدها هزارها افراد در داخل کشور به این فکر کردن ولی هیچ وقت نتونستن این رو به عنوان یک برنامه پیش بینی بکنن، اکنون میتونیم لااقل این برنامه‌ها رو داشته باشیم. بنابراین ترکیب سیاسی آینده کشور هر چی که باشه و بعضی موارد علیرغمی که کدوم حزب اون کشور بیشتر براش مسائل اولویت و تقدم از نظر برنامه‌های دولتیشون داشته باشن، یه سری مسائل هستش که به هر حال باید در کشور انجام بشه. یعنی حزبیست مسئله، از یک دید منافع ملی به قضیه نگاه میکنیم. از همین جا که شروع بکنیم دوستان و با این نگاه اتفاقا فکر میکنم که کمک حتی میکنه به اتحاد بیشتر در یک هدف مشترک. حالا چه ما امروز در آستانه سالگرد مهسا هستیم که به 1001 دلیل بایستی بیشترین استفاده از این فرصت رو بکنیم برای اینکه به خودی و به دنیا بگیم که ما کجای کار قرار گرفتیم، ولی این همش در قبال این هستش که این دید نسبت به آینده رو تقویت بکنیم. برای که من فکر کنم این حالت افسوس خوردن و آه کشیدن که چی داشتیم و چی از دست دادیم دیگه باید از این گذر بکنیم. با ذکر مصیبت و ناله کردن مشکل ما حل نمیشه.
و خوشبختانه ابزارش رو داریم. مهم این هستش که اولویت‌ها رو تشخیص بدیم، نگاهمون به آینده باشه و واقعا بدونید که کشور ما کمبود سرمایه‌های انسانی و طبیعی رو نداره. منتها این رو باسی به شکل بهینه و به استفاده حداکثری برسونیم که با همت دوستان و متخصصین و هم‌میهنانمون و بخش آکادمیک و علمی و دانشگاهی و آموزشی کشور واقعا بتونیم این رو به عنوان یک نقشه راه و به عنوان یک عامل هدایت کننده بهترین استفاده رو ازش بکنیم. در اون تقسیم کاری که دیشب در مصاحبه‌ام با امیده مطرح کردم، واقعا مملکت 85 میلیونی فقط نمیتونه توسط یه مرکز یا یه گروه خاصی اداره بشه. واقعا ما احتیاج به این تقسیم کار داریم و امکانش هم داریم. بنابراین تنها چیزی که دارم بگم در انتها هستش که موقع رسیده که آستینا رو بزنیم بالا و به هر حال این ترانزیشن رو به بهترین شکلی انجام بدیم. با تشکر از دوستانی که امروز بودن، با تشکر از شبکه مناطو و خوشحال بودم که تونستم من هم استفاده و بهره بگیرم از نظر دوستان و امیدوارم دوستان تونسته باشین استفاده خوبی کرده باشین و از همه مهمتر میلیون ها هم‌میهنانمون که تشنه این هستن که بدونن یه آینده بهتری رو میتونن منتظرش باشن. با سپاس از شاهزاده رضا پهلوی و همچنین از تلاش کارشناسان گرامی برای حضور در این برنامه، ما امیدواریم که با این برنامه و با تکیه بر حقایق ظرفیت‌های کشور، جلوه‌هایی از امکانات پیشروی ایران برای بازگشتی پرسرعت به عرصه رشد و توسعه پایدار رو نشون داده باشیم. سپاس از شما که در این برنامه همراه ما بودید.